میتونیم شروع کنیم انشالله. آره بریم. ایلیا، پویا، حالتون چطوره؟ تعارف نکنید. من بگم که صدامو فهمم. خوبیم در حدی که میشه خوب بود این روزا. چطور میشه که یه شرکت سلام. زیر ساخت الان سلامامون رو میکنیم، چطوری میشه یه شرکت زیر ساخت الان انقدر طول کشیده ما تا یه رابطه با هم بتونیم برقرار کنیم؟ زوم نشد، ریورساید نشد، الان با گوگل میت داریم حرف میزنیم. چرا نمیتونیم یه ارتباط ساده داشته باشیم با شما؟ از شما دیگه انتظار بشه. نظر خودت چیه دیگه؟ اینجا مملکت شگفتیاسیه. خوبی پویا؟ خوب آره، ولی خب احتمالاً با بچهای تو ایران در ارتباط هستی دیگه. تقریبا به معنی واقعی کلمه کسی خوب نیستش، خیلی شرایط سختیه و پر از اتفاقای تلخ. It sucks to be you الان تو این شرایط شما دو نفر، ولی من به این نتیجه رسیدم که it also sucks to be me، به خاطر اینکه وقتی اون کامنت ها رو من اونجا خوندم اصلا اینطوری بودم که چه اتفاقی داره میفته. ولی پویا پیرحسینلو، مدیر عامل ابراروان و ایلیا وکیلی هم توی بورد و مدیر رشد، حالا من نمیدونم این ترجمه انگلیسیش همون گروث هکینگ، مدیر رشد چی، ولی دلیلی که من میخواستم این صحبت رو باهاتون بکنم این بود که من داشتم اتفاقا پادکست لکس فریدمن رو نگاه میکردم با کانی وست و تو همون لحظه ها بود که آخره پادکست هم که بیانیه شما اومد بیرون و من چون خودم داشتم پادکست لکس فریدمن و کانی وست رو گوش میکردم، من از کانی وست خیلی بدم اومد تو اون پادکست. یعنی تو یه پادکست 2.5 ساعت من تونستم حرفاشو بشنوم، چون همیشه تو هدلاین میبینی یه جای یه چیزی نوشتن، یه روزنامه هست، یه کاورج خبری هست و من اونجا همه اینا رو میشنیدم و وقتی شما بیانیه رو دادین من اینطوری بودم که آقا بیانیه چیه، بریم بشینیم 2 ساعت صحبت بکنیم. یکم من از توی تون صدا، از صورت و از همه اینو من اینو میفهمم و قرارم نیست که همه چی به نفع هر دو طرف تمام بشه. همونطوری که گفتم تو پادکست کانی وست، من از کانی وست خیلی بدم اومد، از اون طرز فکر بدم اومد. یعنی آدمی که انقدر معروف فکر می‌کنی میشناسیش، دیدم هیچ ایده‌ای ازش نداشتم و وقتی که من اون پستو گذاشتم که میخوام با شما صحبت بکنم، مقدار کامنت ها انقدر از این بابت منفی زیاد بود که حالا جالبیش البته اینه تمام کسایی که بار منفی داشت حرفاشون که چرا بین تریبون داری میدی با ما صحبت بکنین کامنت بود و تمام کسایی که میگفتن لطفاً صحبت کنین تا همه چیز مشخص شه و روشن بشه همه دایرکت مسیج بود. و من به این نتیجه رسیدم که وقتی که داد و بیدادا زیاد میشه، اون افرادی هم که میخوان حرف بزنن دیگه میترسن بیان توی این بازی که یه دفعه اینا هم نرن جزو کسایی که حالا الان توی این شرایط فوق العاده دو قطبی که داریم این ور حساب بشن. و من اینو به چشم دیدم. یعنی من قبلا هم توی اتفاقاتی که توی توییتر برای ترامپ افتاد دو قطبی شدن رو دیدم. یعنی تو توی دنیای قرار میگیری که یا فقط یه چیزی میشنوی یا فقط یه چیز دیگه میشنوی و من به نظرم هیچ اشکالی در گفتگو و حرف زدن و بحث کردن نیست و آخرش هم خود آدمه که تصمیم میگیره، حرف میزنه و نتیجه میگیره و قرارم نیست تو این پادکست من به شکل یه قهرمانی که تونستم شما رو گوشه رینگ پیدا کنم در بیام و شما هم قرار نیست که از این وسط از اینجا بریم بیرون. آخرش قراره یه حرفی بزنیم و بتونیم با هم دیگه صحبت بکنیم و خیلی ممنون از جفتتون که این دعوت رو قبول کردین و الان اومدین دارین با من صحبت میکنین. مرسی از تو بابت دعوت. ببین فقط مسئله فضای دو قطبی نیست، کلن الان خیلی وقت خوبی برای گفتگو نیست دیگه. اصل اتفاقات چیز دیگه ایه. الان صورت مسئله آروان شاید اونقدر اصلا موضوعیت نداشته باشه. خوبی حالا کاری که تو داری میکنی، ویدیوکست و پادکست، اینه که این هست و احتمالاً توی زمان مناسبی میشه گوش داد و میشه راجبش حرف زد. واسه همین یه دلیل این که شاید خیلی ها مثلا سختشون بوده که بیان واقعا راجع به این موضوع حرف بزنن این بوده که الان زمان مثلا خیلی دقیقی واسه این صحبت ها شاید نباشه. و من این حرف رو قبول دارم. یعنی الان هر چیزی که ما رو توی کاری که الان داریم میکنیم و توی موومنتی که الان اتفاق افتاده، من دیشب داشتم یه تیکه از حرفای علی بندری رو داشتم گوش میدادم توی پادکست بی پلاس، میگفتش که
موقعیتی که الان به دست ما رسیده واقعا موقعیت طلاییه و ما واقعا باید ازش نگهداری بکنیم. یعنی حق اعتراض کردن و حق حرف زدن چیزیه که ما الان به دستش آوردیم و به این سادگی ازش نمیگذریم و نباید هم بذاریم هیچ چیز دیگه ای ما رو از این قضیه جدا بکنه. ما یه هدف بیشتر الان نداریم و اون هدفمون هم الان مهسا امینیه و من نمیتونم راستش هم بخوایم به خاطر شرایطی که شما الان دارین جفتتون تو ایرانین و با توجه شرایطی که دارین نمیتونم ازتون انتظار داشته باشم که خیلی از حرفا رو بتونین راحت بزنین یا همه چی رو بزنین. اگه راحت بودین بزنین، باز it's up to us که ببینیم باور میکنیم باور نمیکنیم یا شما رو اونجا میذاریم. ولی اینی که حرف کسی رو گوش نکنیم و تریبون ندیم، مثلا نایاک رو میفهمم، اون از میخوای تو یه چیزی رو از رسمیت خارجش بکنی و بهش گوش یعنی بهش گوش ندی، نه به خاطر اینکه بهش پلتفرم ندی، ولی از حالت رسمی توی رسانه‌های رسمی که داره به اینا یه حقی میده که یه آفیشیالیتی دارن، اونو می‌خواستیم ازشون بگیریم. ولی من خودم حتی نمیخوام اونا ساکت بشن، باز من میخوام گوش بکنم اون حرفا رو. میدونی من از ترامپ خوشم نمیاد ولی توییترشو گرفتی، من میخوام بخونم اونو، من باید جاج کنم، من نمیخوام کسی دیگه برای من تصمیم بگیره که حرفا اینا رو نشنوم. سر کووید هم این اتفاق افتاد. سر کووید هم تمام کسایی که میگفتن واکسن بعد واکسن مشکل داره یا کووید از چین اومده و این داستانا، همه رو از پلتفرم یوتیوب حذف کردن و مودریتورهای یوتیوب اینا رو برمی داشتن. من میخوام همچنان گوش کنم، من میخوام حرف دو طرفو گوش کنم. و توی اتفاقاتی که برای ابراهام افتاده، من حداقل برای کسایی که دارن گوش میکنن، به واسطه اینکه قرار شده من با شما صحبت کنم، من رفتم یه مقداری بیشتر پیگیری کردم، خوندم و یکم بالا پایین کردم ببینم چیه. شاید پروسه رفتن این اطلاعات منو یکی دیگه بخواد گوش کنه، ببینه سوال چه پروسه‌ای رفته و چه سوالی براش اتفاق افتاده. نکته جالب اینه که من همه اون حرفا رو شنیدم. یعنی اگر ویدیوی جادی بوده من شنیدم، اگر تمام اون ویدیوهای شبکه اینترنشنال بوده من شنیدم، همه اینا رو منم شنیدم. ولی من هنوز به نتیجه که بقیه رسیدن نرسیدم، میدونی، و نمیدونم چی میشه که بقیه سری یعنی مثلا یه ویدیو میاد از مهران مدیری رفته علی کریمی رو بدزده، من هنوز به اون نتیجه نرسیدم مهران مدیری این خبر واقعیه یا این کارو کرد. انقدر زود من نمیتونم به این نتیجه برسم. و من فکر میکنم کاری که ما الان داریم میکنیم اینه که حرف بزنیم دیگه. آقا حرف بزنیم. من بعدم نمیاد با مهران مدیری بشینم حرف بزنم ببینم چی بوده، خودم جاج میکنم بعدش. من انتظار ندارم اون بیاد راست بگه یا دروغ بگه یا هر چیز دیگه‌ای، ولی من خودم به خودم اطمینان دارم که آخرش یه جاجمنتی برای خودم شکل میکنم و شنیدن حرفا بهتر از نشنیدنه. پویا تو حالت چطوره تو این اوضاع؟ ببخشید من یه نکته راجع به صحبت اضافه بکنم. ببین اتفاقا اکوسیستم استارتاپی ایران که خودت هم یه زمانی عضوش بودی و من هنوزم تو رو عضوش میدونم، مشکل تریبون داره. یعنی اتفاقا اینجوری نیستش که بگید تریبون براش وجود داره. ما یه بار یه اتفاق افتاده بود برامون، اومدیم و یه جوابیه‌ای دادیم توی BBC. خب از ما شکایت رسمی کردن، خیلی جاها رفتیم برای پاره‌ای از توضیحات، کلی اتفاق افتاد برامون. و میدونی که ما اجازه نداریم که با هیچ کدوم از تلویزیون‌های فارسی زبان غالبا صحبت بکنیم. شرایط صدا و سیما هم که در واقع اصلا پرسونایی نیستش که بخواد خیلی براش مقبولیت داشته باشه. رسانه‌های مکتوب هم میدونی وضعیت خیلی خواننده ندارن، وضعیت خیلی سختی دارن. اتفاقا اکوسیستم استارتاپی خیلی مسئله تریبون داره و حالا منم برای تشکر می‌کنم از اینکه تو این حالا فوشارم تحمل کردی و این گفتگو امروز رو ترتیب دادی. و دمتون گرم. و یه نکته هم که به نظر من وجود داره اینه که اول از همه شما گفتن که تریبون زیاد داریم، ولی من هر چی سرچ کردم از شما مصاحبه یا صحبت ریسنت یا اخیراً چیزی ندیدم. این بحث این که شما تریبون دارین و هر موقع میخواین استفاده میکنین چطوریه؟ اینو اول بپرسم و بعد چیزی پشتش ادامه میدم. ببین ما یکم خودمون پر سر صداییم، ظاهرمون، کارهایی که میکنیم، مخصوصا قبلا خیلی تو چشم بودیم، دوست داشتیم اینا و این شاید باعث شده که به نظر بقیه برسه که مثلا خیلی تریبون داریم. وگرنه تنها جایی که مثلا ما صحبت رسمی میکنیم سوشال خودمونه. خیلی به خاطر این شرایطی هم که هست و این جوی که وجود داره بازتاب هم نمیگیره. یعنی معمولا هم صدای مخالفش خیلی قویه. یعنی من اگر بخوام یه بیانیه بنویسم که مثلا یه جوابیه بنویسم، یه بیانیه بنویسم که مردم بخوننش، بعد یهو میبینی مجبور میشم که کامنت ها رو ببندم، چون یهو بدون اینکه گفتگویی شکل بگیره زیرش پر مثلا توهین میشه و اون مخاطب شاید نیاد بخوندش.
پستی که فقط زیرش مثلا توهینه. یعنی خیلی تریبون عجیبی نداریم. شاید ایران اینترنشنال رو میشمرن، مثلا تعداد رپورتاژایی که ایران اینترنشنال در روز میره، روزی 3 نوبت 4 نوبت میره برام. بیشتر فکر میکنم یکی اون ماجرای بی بی سی است که حالا پیش اومد دیگه، یعنی دیدیم که مثلا بی بی سی یه چیزی علیه ما نوشته بود که شرکت فلان که در اینترنت ملی نقش داره مثلا اینجوریه، که ما رفتیم یه جوابیه بدیم و بعدش هم به صورت پاره‌ای از یعنی توضیحات از چی میگن، یعنی از دماغمون در آوردن دیگه. تریبون خاصی نداریم، نمیدونم حضورمون هم خیلی کم شده این چند سال جاهای مختلف و اینا. عملا توی یه کنسل کالچری هستیم ما راجع به مسئله آرمان. آره و کلا تو دنیا هم داره اتفاق میفته، حالا فقط مختص ایران الان این قضیه نیست، این داستان دی پلتفرم کردن و کنسل کردن الان یه چیزی که داره اتفاق میفته. من اتفاقا داشتم دیشب به این فکر میکردم، میگفتم اتفاقاتی که داره برای همه ایران میفته، حالا توی این داستان کنسل کالچر داره تو دنیا میفته، ولی تو ایران خیلی الان چون هات داره همه چی داره، یعنی دنیا داره یه تغییر گنده‌ای میکنه و حالا ما اون وسط توی یه داستان درب و داغون‌تر دیگه‌ای داریم میریم. یه داستان دیگه راجع به تریبون هم اینطوریه که حالا تو دنیای اینترنت خب شما میتونی یوتیوب ویدیو ریکورد کنی خودت هم پابلش بکنی، یعنی بحث تریبون بحث این نیست. من گفتم من نایاک و دی پلتفرم بکنیم برای اینکه رسمیت از رسمیت شناخته نشه، ولی بیا تو یوتیوب ویدیو بذاره، من اگه دوست داشتم نگاه میکنم، اگه دوست داشتم نگاه نمیکنم. و نکته دیگه هم اینطوریه که بحث تریبون توی فرمت پادکست، من که به شما دیستریبیوشن که نمیخوام بدم، دیستریبیوشنی نداریم مثلا در اون حد که بخوایم مثلا بدیم. بحث اینه که مثلا من اگه پادکست مثلا کانی وست ممکنه خیلی جا صحبت کرده باشه، ولی من اون کانورسیشن با لکس فریدمن رو میخوام گوش کنم، میدونی، من با اون شخص رو میخوام گوش بکنم، میدونی. پس بحث این قضیه نیست و نکردنش بدتره و ما داریم زود نتیجه میگیریم و ممکن اصلا حرف بزنیم و من الان منفی بشم، میدونی، منفی تر بشم، منفی هستم آلردی الان بهتون حتی بگم، چون نبودم راستشو بخواین، ولی طبق این کارهایی که توی این دو سه روزی تحقیق کردم، اما بچه‌ها همه کسایی که خیلی منتقدون بودن صحبت کردم. جالبی قضیه حالا چیه؟ جالبی قضیه اینه که من حرفای جادیو چندین بار گوش دادم، با مویی چندین بار صحبت کردم و تمام اون توییت ها اینا رو خوندم. نکتهش اینطوری بود که حالا خود اینا دارن میگن بازی یه قضیه دیگه است، یعنی ابراروان توی نقش فیلترینگ یا توی نقش اینترنت ملی یا اینا، اون وزنی از هیتی که الان داریم میگیریم و نفرتی که الان داریم میگیریم انقدر درش داخل، اینا خودشون دارن همینو میگن. یعنی حرف جادی بنده خدا حتی دوباره یه بارم اومد گفتش که آقا بچهای آروان یا خود آروان به صورت مستقیم یا با نیت یا با هدفشون این نیست. حالا در این که ممکنه به غیر مستقیم هم باز غیر مستقیمش هم باز خیانت‌تر هم صحبت میکنیم، ولی اونا دارن اینو میگن. ولی هیتی که داره از آدمای معمولی تر یا توی توییتر و اینا میاد خیلی بیشتر از این صحبت هاست. یعنی اگه قرار بود یه همچین هیتی راجع به یه کمپانی باشه، خیلی کمپانی بیشتر داریم تا الان که بخوایم راجع به اونا صحبت بکنیم تا ابراروان. و این نکته به وجود اومده که الان صدای داد و بیداد انقدر بلنده، همون داستان کامنت هست دیگه، مثل پوکر گیم که توی موقعی که داری پرایورتی ها رو میبری بالا میپرسی که اگه یکی سوال به اولین نفری که حرفشو بلند بزنه رو نظر بقیه تاثیر میذاره. واسه همینه که همیشه به صورت انانیمس یا به صورت ناشناس شروع میکنن رای گیری کردن که حرف بقیه رو حرف بقیه تاثیر نذاره. حالا من میگم توی پوزیشن کسی که سوال بپرسه نیستم. من دارم پادکست فرمتش اینطوری که انگار توی اتاقیم، شما امروز اومدین خونه من، داریم با هم دیگه صحبت میکنیم و من وظیفه خاصی جز این که دوست دارم کانورسیشن داشته باشم رو دوش خودم نمیبینم. ولی قبل از هر چیزی که بخوام شروع بکنم دوست دارم یه مقداری راجع به شرایط ایران با هم صحبت بکنیم و اینکه از دید شماها که الان تو ایران هستین، تو ایران چه اتفاقی داره میفته و چه اتفاقی داره برای کسایی مثل جادی و رونقی و اینا میفته. از اینا الان خبر دارین اصلا؟ ببین تو ایران که خیلی اتفاق داره میفته و من فکر میکنم ما الان 1.5 ماه که توی یه ایران جدیدی داریم زندگی میکنیم که امیدوارم که ایران بهتری باشه و ایران بهتری بشه. راجع به اتفاقا من خیلی الان دستم باز نیست که اظهار نظر بکنم، ولی خب بچه‌هایی که منو میشناسن و نمیدونم توییترمو میبینن، اینستاگراممو میبینن، احتمالاً میدونن که نظرم چیه راجع به داستان.
از اون طرف ببین یه شوک عجیب بود این گرفتن بچهای اکوسیستم آیتی که بعضیاشون هنوزم توی زندانن. یعنی مثلا عادل طالبی، جادی، آریان اقبال، اینا بیشتر از 30 روزه که بازداشتن و ما حالا سوای اون اعتراض عادی که توی سوشال میشه کرد و مثلا چه میدونم این صدای اعتراض رو یه ذره بلند کرد، از طریق صنف هم پیگیری کردیم که برای چی این بچه ها رو گرفتین و اینا رو آزاد بکنین، که خب مشخصاً به صنف گفته شده که مثلا خیلی پیگیری نمیتونید بکنید شما، اینا یه مسئله صنفی نیست و من اینو قبول ندارم. یعنی بچه هایی که تو حوزه آیتی کار میکنن و الان دستگیر شدن مشخصاً داشتن راجع به یه چیز اعتراض میکردن و اونم صیانت و محدودسازی اینترنت بوده و این مسئله صنفیه و اصلا چیزی نیستش که بخواد انقدر، یعنی یه بحث نظریه، یه بحث فلسفی، یه بحث صنفی، چیزی نیستش که بخواد انقدر بازداشت بلند مدت داشته باشه و مبهوت کننده است. نمیدونم مثلا بعد از این میخوایم به چی برسیم، به کجا برسیم. ببین همینطوریش آدمایی که متخصصن تو ایران دارن به سختی کار میکنن. 1000 تا داستان هست دیگه. یعنی تو خودت یکی از کسایی هستی که آفتابه رو گرفتی به اکوسیستم و رفتی. خیلی های دیگه با ناراحتی، با دلخوری پا شدن رفتن و الان نه تنها ناراحتی، نه تنها دلخوری، نه تنها سختی، که انگار قراره ترس هم اضافه بشه. کلا من فکر نمی کنم که این بازداشتا به نفع آینده باشه. پویا من وای میسم همیشه، چون این الان اینطوری این پترن برقرار شده که همیشه ایدیا حرف بزنه چون دیلی داریم، بعد وای میسم تو حرف بزن. خیلی واقعا در واقع وضعیت ناراحت کننده یه. حالا ایلیا نام برد از بچه‌هایی که خیلی تلخه. ما یکی از بچه‌های خودمون کسرا جلیلیان الان در واقع توی زندانه و اینکه آدم کاری از دستش بر نمیاد خیلی بیشتر آدم رو غمگین میکنه و یه استیصال خیلی عجیبیه که تو هیچ کاری نمیتونی بکنی و اعتقاد داری که این آدمو کاری نکردن جز اینکه صحبت کردن که اتفاقا نباید بیفته. و متاسفانه الان توی تاریک ترین دوره تاریخی در واقع دنیای دیجیتال ایران داریم ما به سر میبریم. حالا اگه بخوام یه ذره بیام بحث و تخصصی تر کنم و بیام دنیایی که ما داریم توی زندگی می‌کنیم، تاریک ترین تا اینجا دیگه، یعنی تا اینجا آره یعنی هیچ موقع نمیشه می‌دونیم مثلا سال 2012 ما تقریبا 27% از اینترنت تو ایران فیلتر بود. 2019 چیزی حدود 50% از سایت‌های پربازدید فیلتر بوده. من پریروز داشتم نگاه می‌کردم 50 تا سایت برتر رو از روی ترانکا و الکسا، 60%شون فیلترن و اینجوری هم نیست که بگی 40% دیگه‌شون فیلتر نیستن. بخش زیادی از اون 40% سایت‌هایی هستن که عملاً کاربردی ندارن، سایت‌های منطقه چینی و روسی و ژاپنی هستن. یعنی تقریبا بخش اعظم سایت‌های پربازدید فیلترن. و فقط فیلترینگ نیست، وضعیت شبکه داخل کشور وحشتناکه، حتی شبکه‌های داخلی. یعنی اینجوری نیست که شما فکر کنید که ارتباطات داخل با بین‌الملل مسئله داره، حتی ارتباطات بین پرووایدری و چیزی رو که نابود میکنه اعتماد و امیده. و من نمیدونم الان احتمالاً همه کسب و کار اینجوریه، هی نامه میزنن از مجلس تماس گرفتن، نمیدونم از مؤسسه، از شرکت دانش بنیان یا سنت داره پیگیری میکنه، میگن بیاید بگید چقدر ضرر و زیان دیدی. بعد چقدر ضرر و زیان دیدی؟ یعنی اعتماد و امیدی که از بین رفته. این بچه‌هایی که مهاجرت می‌کردن ولی ریت مهاجرتشون خیلی بیشتر شده، این ناامیدی که در واقع پر شده تو اکوسیستم، چقدر ضرر و زیانه. میگم واقعا خیلی تلخه. ما هم دیگه پذیرفته بودیم که آقا ایران اینطوریه، یعنی توش بخور هست، فیلترینگ هست، یعنی دیگه وایساده بودیم پا کار دیگه. و دیدی هی داره بدتر و بدتر و بدتر و اینجوری که چی داره تو مغزت میگذره دیگه، میدونی. و الان شرایطیه که من اصلا داشتم فکر میکردم که هدف از این بحث ما چیه و لزومش توی همین زمان چیه.
و گفتم مثلا الان میخوای بشینی با بچه‌ها صحبت کنی ببینی این کارو کردن یا نکردن. حالا اگه نکردن هم که به درک تر و خشک با هم میفته، باید بهتره بگی کردن هستن و اینترنت رو قطع کردن و این داستانا و راجبش صحبت میکنیم، ولی اصلا به نظر من نتیجهش مهم نیست. یه جوری هم هستین شما هرچی دوتا هرچی بگینم کسی باور نمیکنه، الان در حال حاضر نمیخواد باور بکنه، منم باور نمیکنم، اصلا باورم بکنیم فایده نداره. فکر کنم سوال درست اینطوریه که چیکار داریم میکنیم حالا که شرایط اینطوریه. الان اینی که ماهایی که الان اینجا وایسادیم و هر کدوممون تو شرایطی که قرار گرفتیم داریم سعی میکنیم یه کاری بکنیم، با شیر کردن، با پادکست درست کردن، با حرف زدن، هر کی از هر کاری دستش داره برمیاد بکنه. ابراروان توی این بازه زمانی با توجه به موقعیتی که داره، خوب یا بد، چی کار داره میکنه. شاید ما اصلا بخوایم به شکل نیروهای نفوذی به شما نگاه بکنیم که یه کارایی انجام بدیم آخرش برام. ولی نکته‌ای که وجود داره، من سعی میکنم، خیلی به من گفتن که آقا حتما یک نفر باهات باشه بحث تکنیکال بکنه. من اتفاقا اصلا وارد بحث تکنیکال خیلی نمیخوام بشم، چون بحث تکنیکالش هم مثلا خیلی ساده است، یعنی خیلی چیز عجیب غریبی نمیخوام صحبت بکنیم، ولی فقط برای اینکه کانورسیشن رو یه دوره‌ای کرده باشیم از اتفاقات و صحبتایی که شده و کسایی که برای اولین بار دارن گوش میکنن، اینه که ابراروان یه کمپانی زیرساخته که حالا سرویس‌های مختلفی داره، منو درست بکنید اگه جای اشتباه میگم، مثل CDN و Content Delivery Network و که تمام جای دنیا هست. کاری که ابراروان داره میکنه رو کاری که همه کشورهای دنیا میکنن. یعنی من دارم از دید خودم قضیه رو الان میگم که چرا من همه چی رو خوندم، همه چی رو دیدم و هنوز به نتیجه که بقیه رسیدن نرسیدم. چون ما خودمونم یه شرکت انترپرایز داریم، خب مثلا مشتریامون هستن دیگه، میگن آقا من دیتا رزیدنسی باید به من بدی، یعنی حتما اگه میخوای من کلاینتت باشم باید دیتای من تو کشور خودم هست بشه. اینو من دیدم. اگه شما این کارو میکنین، گفتن باید دیتا رو بیارین توی کشور و دارین همچین کارو میکنین، برای من کار عجیب غریبی نیست در یه کشور نرمال، در یه کشوری که همه چیش منطقیه. قراردادی که پای امضاءتون بوده که شنود بشه، میشه آرگیو کرد که پای همه قراردادها یه جوری هست در یک کشور عادی معمولی که میدونی این کارو نمیکنن. ولی کلا من بحثایی که وجود داره رو و تا باش به این نتیجه رسیدم و سعی میکنم یکم به ترتیب با هم بریم و راجعش صحبت بکنیم برای کسایی که شاید اولین بار دارن گوش میکنن یا حداقل برای اینکه یه بار ریفرش کرده باشیم، راجع به این صحبت کرده باشیم. چرا میگن که ممکنه ابراروان توی قطع اینترنت مشارکت داشته باشه؟ البته چیزی که من دیدم تقریبا 85% حتی کسانی که منتقدین هم هستن اینطوری هستن که ابراروان حتی از نظر تکنیکال نمیتونه در قطع اینترنت نقش خاصی داشته باشه. چرا ولی حالا داره این حرفا همچنان راجع بهتون میزنن و همچنان باور نمیکنن حرفتونو؟ و آیا در قطع اینترنت نقشی دارید یا نه؟ ایلیا با تو شروع میکنیم. ببین یه سیری داره این داستان، این اتهامه که من دلم میخواد ببینیم چطوری این ماجراه شکل گرفته. یعنی از آبان 98 که اینترنت قطع شد و خب آبان هم یکی از جاهایی بودش که اینترنت داشت از طریق دیتا سنترها. اینو یه دقیق میگی که چطوری دسترسی داشت؟ اینترنت کسب و کارها از طریق دیتا سنترها وصل بود، اینترنت مردم قطع شد، یعنی صدها کسب و کار بودن که توضیحشو میدم. میخوام سیر اتهامه رو ببینیم. یعنی از آبان 98 یه ماجرای شروع شد که انگار که آروان اینترنت رو قطع کرده، شما مثلا اینترنت دارین، چیه داستان؟ یه مثلا یه حالت اتهامی شکل گرفت که حالا خود اون اتهامه بماند. آدمای فنی‌تر اومدن بحث کردن که نه، آروان تسهیل داره میکنه شرایط قطع اینترنت رو با همون دیتا رزیدنسی که تو داری میگی، به خاطر اینکه باعث میشه که مثلا وقتی اینترنت قطع میشه سایت ها بیان داخل کشور و بعد این تسهیل داره میکنه قطع کردن اینترنت رو تبدیل شد به آروان داره کمک میکنه به قطع اینترنت. فرق تسهیل و کمک رو میخوام ببین، یعنی داره یه کاری میکنه براش و بعد تبدیل شد به این که آروان داره اینترنت رو قطع میکنه اخیراً و داره تو فیلترینگ نقش داره. یعنی این یه گوله برفی کوچیکی الان تبدیل شده به یه بهمن بزرگی. الان من دلم میخواد
از آخر بیایم اول. تو به نظرت اون قسمت‌های اینکه آروان داره قطع میکنه مستقیما و آروان داره فیلتر میکنه، اونا رو تو الان قبول نداری؟ من باید راجع به اونا جواب بدم، دیالوگمون این شکلی جلو ببریم. اتش میخوای برسی به اولش؟ یعنی من میتونم اسکیپ کنم برسم به نتیجه گیری. ببین من فکر میکنم در یک شرکت عادی، در یک کشور عادی، تمام این اتفاقات خیلی طبیعی. کاری که شرکت شما داره میکنه، هزاران تا شرکت اینجوری تو دنیا هستن، شرکت خیلی باحالی هم هستن. و اینی که آخه یه سری اتفاقا هست اگه ندونی برای اولین بار اگه به گوشت خورده باشه عجیبه، یعنی چشات باز میشه. او دارن سرورها رو میارن ایران و اینا رو اگه اولین بار باشی و تکنیکال نباشی اینا رو اولین بار بشنوی، آره خب عجیبه دیگه. ولی خب یکم میری تو میبینی کشورها قوانین خودشونو دارن، حتی جی دی پی آر و اینا الان حتی دارن ملزمت میکنن که نه تنها دیتا ها رو بیاری، حتی دی ان اس ها هم باید دست ما باشه، یعنی حداقل تو کشور باشه. و این اتفاقا داره هی میفته و حالا بحثای بزرگترش هم ما دیدیم، یعنی تیک تاک رو دارن گیر میدن که تو چین، مایکروسافت حتی میخواست از طرف ترامپ آفر داشت که بخرتش که حتما مطمئن شه میارنش اینجا، یعنی اینا هست تو آمریکاش هم هست. در یک کشور که میدونی که حداقل اینطوری تابلو جلوت آدم نمیکشن، اینطوری جلوت تابلو دروغ نمیگن، یه حداقل یه سازوکاری داره، یه راهی داره. و من نتیجه‌ای که خودم رسیدم اینه که من فکر میکنم شماها هیچ کار که نیت بعدی توش باشه رو خودتون با این علم که دارین اون کار رو میکنین کار بعدی نمیکنین. شرکت ابراروان هم قبول دارم که احتمالاً حتی بعضی موقع شاید فکر میکنم که یه دفعه ابراروانه نشه دیسترکشن یا اشتباهی باشه که دارن ما رو اونوری میبرن یعنی این هم دارم بعضی موقع فکر میکنم. یعنی شاید حکومت بعدش هم نیاد ما الان راجع شما حرف میزنیم، میدونی اینجوری که آره داشتی اینترنت دست ماست و این کارا رو داریم میکنیم. تمام اتفاقاتی هم که راجع به این داستان آلمان و اینا هم بوده، من همون حرفه که یعنی بقیه میشنون یا اونجوری که ولی من اینطوریم که خب تحریما داره دور، حالا احتمالاً که شما که نمیتونید بگید تحریم دور میزنید با یه ثبت یه شرکتی توی آلمان و از این داستانا، ولی خب دارن تحریم دور میزنن دیگه. خب حکومت که جز افتخاراتشه تحریم دور زدن. منم ریحونه داشتم با کریدیت کارت کانادام داشتم خریدای و سرویسای ریحونه می‌خریدم، پس منم داشتم تحریمو دور میزنم. یعنی وزن حرفا رو من اونقدر نمیفهمم. یعنی منظورم اینه که از این که یهو میان میگن ولی یه شرکت شل یا یه شرکتی توی اونجا زدن، حالا کار ندارم زدین یا نزدین، اصلا میگم واقعا برام مهم نیست زدین یا نزدین، ولی اگه زده باشین هم باز برای من جوابش اینه که خب مجبورن تحریمو دور بزنن به خاطر کشور دیگه. حالا میتونم دیپ تر بحثا رو بفهمم، ولی دارین تحریما رو دور میزنین که بعد به اینترنت کمک کنین قطع بشه، یعنی اینجوری میشه و اینا بحثایی که واقعا پیش میاد. ولی متاسفانه نتیجه میدونی به کدوم سمت میره؟ اینی که شما نیتتون درست باشه، بچه‌هاتون باحال باشن، خودتون خوب باشین. اصلا نمیتونین تو آیتی یه جورایی باشین و خیلی هم آدمای اونطوری باشین. ما دیدیات گرفتیم که بابا اطلاعات باید بچرخه دیگه. چه کاریه اصلا بخواد اینترنت رو قطع بکنی. ولی از اون جایی که بانک پاسارگاد پشتتونه، فناپ پشتتونه و بعد آخرش دیدید مثل این تابلوی قتل میان با خط وصل میکنن، چون وصل میشین به این بعد وصل میشین به این، بخوای نخوای دست اونا. این من به این نتیجه رسیدم که هدف درست باشه، اوکی باشی، مشتی باشین، تا الان هم اگه کاری هم نکرده باشین، باز نبوده ابراروان شاید بهتر بود، با اینکه میدونم چه کار مهمی داشتین میکردین در یک کشوری که اگر داشت صورت معمولی میرفت جلو. البته اینم باید بگم وزن اتهاما هی داره سنگین‌تر و سنگین‌تر میشه. شاید شماها یه کارهایی رو کردین با توجه به زمانه، به خاطر اینکه این پذیرفته بودیم دیگه، یارو هم داشته دیش ماهواره نصب می‌کرده، اونم داشته مشروب میفروخته، هر کی داره یه کارایی داشته می‌کرده دیگه برخلاف، میدونی، به خاطر اینکه شرایط کشور اینطوری. بعد یهو شرایط انقدر حاد شده که الان همون کارا رو اگه الان بکنن مثلا دیگه خیلی خیلی جرمش بالاست. بنابراین نتیجه‌ای که من گرفتم این بود که اینی که شما می‌کردین یا نمی‌کردین، اینی که تا الان کردین یا تا الان هم نکردین، گارانتی نمی‌کنه که از الان به بعد
اتفاقی نیفته براش و مسئولیت شما رو خیلی میبره بالاتر. من یادم وقتی که این کمبریج آنالیتیکا برای فیسبوک اتفاق افتاد، استیو جابز زنده بود، ازش پرسیدن که اگه جای مارک زاکربرگ بودی الان چیکار میکردی؟ گفت من اصلا در وهله اول کار میکردم که جای مارک زاکربرگ نباشم. یعنی حرفش این بود که من اصلا نرفتم سمت بیزنسی که قرار باشه با دیتا پول در بیاره، با تبلیغات پول داره که و بعد بخوام مردمو ترک بکنم که بعد حالا بخوام ازش پول دارم که حالا این مشکل برام بیفته. و الان شما جایی هستین که این اتفاقا براتون افتاده و من اگه جای شما بودم اینو الان با علم الان هم میتونم بگم، اون موقع اگه جای شما بودم همه به اتفاق با همه کسایی که منتقدتون بودم صحبت کردم، اینا اینجوری بودن که ما هم اگه جاشون بودیم اون قرارداد رو امضا می‌کردیم. اون قرارداد یک قرارداد بیزنسیه، کاملا به عنوان یک مدیر عامل شرکتی که میخواد جذب سرمایه بکنه. یه زمانی داداش از دولت پول گرفتن و کارمند دولت دادن افتخار بود، حالا توی یه سال همه چی چرخید میدونی. و یه دقیقه خیلی تون رفتی. من ویدیو پویا رو بستم، این کانکشنم خیلی خوب نیست، الان دوباره باز کن. ببین راجع به بحث اون قطعی و فیلترینگه، خب بذار من یه توضیح بدم که اصلا آربان میتونه اونجا باشه یا نه، بعد برگردیم سر این که اصلا این کار خوبیه یا نه، هدف مثلا با هدف بد یا هدف خوب چه کارایی میشه کرد، نمیدونم اصلا بودنمون از نبودنمون بهتره، آیا میتونن مثلا این چیزی که هستیم الان مثلا از همون بگیرن باشه کار بدی بکنن. ببین همونطوری که میگی که اینجا یک کشور خاصیه، تو ایران برخلاف کشور دیگه که من میشناسم، در واقع اینترنت تنها کسی که واردش میکنه شرکت ارتباطات زیرساخت و خود در واقع وزارت ارتباطات فناوریه و به صورت اختصاصی دست اوناست و عملاً از اونجایی که داره این سیاست ها اعمال میشه. کس دیگه‌ای توی این لایه هایی که ما نشستیم نمیتونه اصلا این سیاست ها رو اعمال بکنه. یعنی شما نقشه شبکه ایران رو اگر برید ببینید، اونجا اونا مستقیما وارد کنندن و بعد داخل یه شبکه‌ای درست کردن که این شبکه توی یه سطح بالاتری به هم وصل شده و بعد آربان و بقیه بیزنس ها قرار گرفتن و آربان و بقیه بیزنس ها دارن سرویس ها از اونا میخرن. توی لایه‌ای که آربان هست، توی لایه‌ای که مثلا بقیه کسب و کار هستن، نمیتونن روی این سیاست ها تغییر ایجاد بکنن مستقیم. یعنی مثلا من نمیتونم یه جایی اینترنتی که مردم دارن از اپراتورها از اون ارتباطات زیرساخت میگیرن و من روی اون تأثیری بذارم. من نمیتونم اینترنتی که یکی داره مثلا توی خونهش استفاده میکنه، من نمیتونم روی اون تأثیر بذارم. اون اصلا از یه انشعاب دیگه، یه شیر فلکه دیگه ایه. من یه انشعاب دیگه گرفتم، یه جای دیگه خودم وصل شدم به اون اینترنت، روی اون شبکه کلی ایران من تأثیر روی فلو اینترنتی که داره وارد میشه نمیتونم بذارم. یعنی اینجا اگر بخوام کاری بکنم نمیتونم قطع بکنم، نمیتونم فیلتر بکنم. ابزارهای فیلترینگ، ابزارهای مثلا محدود سازی توی اون لایه‌ایه، توی اون در واقع اون لوله بزرگا، توی اون شاهراهای اینترنته که مستقیما از ارتباطات زیرساخت اومده. توی کشورهای دیگه این دست یه شرکت دولتی نیست. اون IXP دست خود دولت نیست کنترلشون و کریرها و اپراتورها خصوصی دارن کار میکنن. به خاطر همین دولت نمیاد روشون یه مثلا اعمال نفوذی بکنه، یه تغییر سیاستی بده. تو ایران این دولتیه و دولته که حاکمیته که تصمیم میگیره طبق حالات نظر اون نهادهای زیربط که مثلا این فیلتر بشود یا نشود، این امروز قطع باشه یا نه، امروز توی مثلا اون منطقه قطع باشه یا نه. من از دیتا سنتر دارم اینترنت رو میگیرم و دیتا سنتر خودش داره از زیرساخت اپراتور و زیرساخت داره اینترنت رو میگیره. من اینجایی که نشستم نهایتاً میتونم چیکار کنم؟ مثلا اگر که چه میدونم یه سایت وردپرسی روی آروان هست
من دارم اینترنت رو میدم به اون، یعنی من دارم از دیتا سنتر میگیرم میدم به اون و من اونجاست که میتونم مثلا اینترنت اون سایت رو قطع بکنم، نه اینترنت مردمو. متوجهی؟ یعنی میخوام این تفکیک رو قائل بشیم. من میگم که اینجایی که این اتهامه از سمت آروان که آروان داره قطع میکنه، آروان داره فیلتر میکنه مستقیما نقشه و آروانه که داره این کارو میکنه، این 100% غلطه و اصلا شدنی نیست. کسی که نتورک بلد باشه، همون بچهای فنی که راجع به این ماجرا نظر میدن، بری باشون حرف بزنی، اونا دارن میگن که این درست نیست. اونا دارن راجع به چی حرف میزنن؟ یه بحث فلسفی که شما اومدین هاستینگ توی ایران راه انداختید و وقتی هاستینگ راه انداختید و اون سیاست هم هست، سیاست دیتا رزیدنسیه که شما بیاین سایتاتون رو توی ایران هاست بکنین و یه دولتی هم هست، یه حاکمیتی هم هستش که بعدش نمیاد یا مثلا با توی مقاطع مختلف نشون داده اینترنت رو قطع میکنه. اینجا شما دارید کار خوبی میکنید یا کار بدی میکنید؟ اینجا شما نیتتون خوبه یا نیتتون بده؟ اینجا بودن بیزنس شما خوبه یا بده؟ این یه بحث. اینجا تنها جاییه که میشه یه چیزی رو متوجه آروان دونست و من دلم میخواد که اگه ما داریم بحث میکنیم، اگر که داریم واقعا راجع به ماجرا صحبت میکنیم، این بهمنه رو من کاری بهش ندارم. از آدمایی که فنیان انتظار دارم که راجع به اصل داستان صحبت بشه، راجع به اون قسمت فنی داستان صحبت بشه، نه راجع به یه شایعه‌ای که کلاً اساس و اعتباری نداره. آیا بودن آروان از نبودنش بهتره یا نه؟ آیا داشتن زیرساخت توی ایران از نداشتن زیرساخت توی ایران بهتره یا نه؟ آیا وقتی که مثلا ما داریم توی یه همچین سیستمی کار میکنیم که میبینیم داره چی کار میکنه، کار بکنیم یا نه؟ این تنها جاییه که به نظرم منطقی میشه راجبش حرف زد، میشه راجبش بحث کرد و مدت ها میشه بحث کرد. این تنها جاییه که من دوست دارم با آدما راجبش حرف بزنم. من یکی نوشته بود که کاش جادی بود، با جادی صحبت میکردیم و من واقعا ناراحتم که جادی نیست و با جادی نمیتونیم صحبت بکنیم، ولی همون موقع که جادی بود من خواهش کردم که بیاد راجع به این حرف بزنیم. یعنی توییت من هنوز هست که گفتم این مسئله‌ای که باید راجع بهش صحبت بکنیم و اینقدر راحت اینو اگر آروانو تشبیه بکنیم به چاقو یه چیز بدیه دیگه. چاقو یه چیزیه که میبره، میکشه. ساده میکنیم، همه از این چاقو استفاده میکنم. یه این چاقو، تو چاقو داری میفروشی، تو چاقو فروشی و من اعتقاد دارم چاقو فروش نیستم. آیا چاقویی یا نه یه چیزی که باید راجبش بحث بشه. اینقدر سریع نگیم تو چاقویی و بریم محکوم بکنیم. دوست دارم راجب این گفتگو بکنیم. حالا من خواهش می‌کنم اینجا رو فکر کنم من زیاد حرف زدم، اینجاشو پویا بگه بهتره. من قبل از اینکه پویا شروع کنه یه چیزی بدم که تو حرفات بگنجونی. یکی از انتقاداتی که براتون وارده اینه که به بهانه بحث تکنیکال که بحث هم درست میکنین، یعنی درست میگین، بحث تکنیکالتون هم درسته، موضوع از یه جای دیگه داره دور میشه از یه بحث اصلی دیگه. یکی از انتقاداتی که بهتون وارده اینه. من فکر کنم به اتفاق با همه کسایی که من صحبت کردم که منتقداتونم بودن و حتی خوندم، همه میدونن شما دکمه قطع اینترنت ندارین. همه میدونن که، یعنی حداقل پذیرفتن، اینو میدونن، کسی مشکل با این نره و فوکس کردن روی این مسئله اینه که میگن مغلطه پس میکنن. اگه هی میخوای روی این موضوع صحبت بکنی مغلطه است. یعنی همه فکر کنم اینجوریه که آره خود اروان به صورت مستقیم این کارو نمیکنه. خیلی ممنونم سوید. پس تا اینجا رو اومدیم جلو که ابراروان نه فیلتر میکنه، نه قطع میکنه، نه اصلا توی این فلو قرار داره که بخواد قطع کنه یا فیلتر کنه. ته این فلو خودش مصرف کننده اینترنت توی دیتا سنتر مختلف. اما حالا بریم سراغ بحث اصلی که آیا غیر مستقیم میتونه تاثیر داشته باشه یا نشه. باز اینو باید به دو تا قسمت بشکنیمش. ما میخوایم بگیم هزینه قطع اینترنت برای دولت کم میشه. اول بدونیم که داریم راجع به کوتاه مدت صحبت میکنیم یا راجع به طولانی مدت. راجع به کوتاه مدت روشن‌تره. خیلی هزینه و فایده مهم نیست برای دولت. شما میبینید تو همین اتفاقای اخیر اعتراضایی که داشت میشد، نه تنها اینترنت رو قطع کردن که پیامک رو قطع کردن و توی تهران و جای دیگه SMS کار نمیکرد.
توی سیستان و توی اهواز تلفن‌ها رو قطع کردن، برق رو قطع میکنن. یعنی در واقع چی؟ بانک‌ها چی؟ هزینه وقتی دیگه حالا قطع کامل بانک یا سیستم، یعنی واسه کوتاه مدت که میخوان چند ساعت قطع بکنن یا چند روز قطع بکنن، همونجوری که اینترنت رو قطع میکنن تلفن و برق و اس ام اس و اینا رو قطع میکنن. پس ما باید بریم راجع به دراز مدت صحبت بکنیم دیگه. آیا دراز مدت اینا میخوان بگن که ما همه سرویس‌ها رو بیاریم تو ایران؟ این اعتراض اینه دیگه، میگن همه سرویس‌ها رو میاریم تو ایران، سیم اینترنت رو قطع میکنیم و چون سرویس‌های مهم اومده تو ایران هزینه اجتماعی این کم میشه. چند تا نکته داره اینجا که من سعی می‌کنم خیلی هم ساده توضیح بدم. این نکته اول این که اگه هدف دولت قطع مطلق اینترنت باشه، همین الان یا خیلی سال پیش امکانات کامل این کارو داره. یعنی میتونه بگه اصلا مهم هم نیستش که میزبانی داخل بشه یا خارج. یعنی خیلی خوب میدونی دیگه اینا یه سری فایروالن، راحت در واقع بهشون یه سری رول میدن و اینا شروع میکنن کار کردن. میتونن بگن کل اینترنت قطع باشه، فقط گوگل بس باشه. یا مثلا اسنپ براشون مهمه، میخوان هزینه اجتماعی اسنپ رو مثلا قطع شدن اسنپ رو ندن، میتونن بگن کل اینترنت قطع باشه، اسنپ بس باشه، بدون اینکه مهم باشه اسنپ توی تهرانه یا توی آلمانه، توی آمریکا یا توی شیراز، اصلا فرقی نمیکنه که این یه شبکه است، یه شبکه‌ای که همه این نقاطش داره با روترها و فایروال‌ها مدیریت میشه. توی قطعی‌های این سری خیلی مشخص بود، یه BTS رو قطع می‌کردن، یه کوچه قطع می‌شد اینترنتش، یه شهر رو قطع می‌کردن، یه تایمی گوگل واسه تو بقیه سایت‌ها قطع بود. این کاملا قابل مدیریت این شکلی است که ما بگیم اینا می‌خوان اینا رو بیارن توی ایران. این تصور فیزیکی است باعث میشه که این شکلی نگاه کنیم. تازه از این بگذریم که میدونی خودت یه قانونی هست، همه انترپرایز ها و کسب و کارهای دولتی ملزم به میزبانی داخل کشور بودن از سالها پیش و اینا از سالها پیش دیتا سنتر اختصاصی خودشون رو داخل کشور داشتن. از این یعنی هم اون بانکایی که میگی اونا همه دیتا سنتر اختصاصی خودشون رو دارن، نمیدونم نهادهای دولتی، جای حساس، اینا اصلا سرویس میزبانی خودشون رو دارن و عملا حالا جای حساس رو پس بیایم از توی این معادله که آروان آیا نقش تسهیل میکنه یا نه ببریم بیرون. یه سوال بپرسم، من یه عدد رقم بگم و بعد نزدیک به 95% از میزبانی داخل کشور داره به شکل سنتی میزبانی میشه و تو اون 5% شاید آروان 3% سهم داره. باز این جمله رو که میگن خب شما میخواید بگید که اگه ما نکنیم بقیه میکنن، یا میخواید کوچیک جلوه بدید خب ما شما رو که نابود کردیم میریم بقیه رو هم دونه دونه نابود میکنیم. نه اصلا اینجوری نیست. یا رو به ترتیب ببینیم. آروان اینترنت نمیتونه قطع کنه یا فیلتر کنه. 2 میزبانی داخلی تأثیری توی سیاست‌گذاری‌های دولت تو قطع و وصل اینترنت نداره. 3 میگیم حالا اینا ببینیم شرایط چه شکلیه، دیتا سنترها در واقع چه شکلیه که دیتا سنتر اختصاصیشون رو دارن و مطالب دیگه که حالا یه ذره میریم جلو. من شماره 2 رو هنوز راضی نشدم که قطع اینترنت براشون اونقدی مهم نیست. میخوام بفهمم ببینم یه سوال فنی اول بپرسم. میگم در دستشونه، همین الان تو دستشونه، هر مدلی بخوام میتونن قطع کنن همین الان. آیا سرویسی مثل اسنپ انقدر ایندیپندنته، یعنی هیچ API خارجی، هیچ سرویسی انقدر ایندیپندنته که کاملا رو سرورهای ایران بتونه اپریشنال باشه؟ نه نیستش. اتفاق خیلی مثال خوبی زدی سوهل. دقیقاً اسنپ وقتی اینترنت کامل قطع بشه، حتی اسنپ که داخل داره میزبانی میشه دچار اختلال میشه. مگن چیکار کنم؟ برم وایت لیست کنم بگن اسنپ تیک اون API خاصی که از مثلا برای نقشش استفاده میکنه، تیک اون چیزی که برای نوتیفیکیشن، اینا رو برم با وایت لیست بکنم. یه چیزی بگم که یه اشتباهی که یه در واقع حرفاً خطرناک هم از زدنش ها، ولی فیلتر و تحریم 2 تا تیغه یه چاقوان که همه ماها رو دارن میبرن. این قیچیه البته. گفتم چاقو 2 تا تیغه قیچیه که همه ماها رو در واقع دارن این بلا سرا میارن. ممکنه یه سری از افراطی ها این طرف میگن که استقلال کشور مهمه، ما باید همه چیز ملی داشته باشیم. این بزرگترین حرف، یعنی بدترین حرف علیه
استقلال کشور و امنیت ملیه. تو وقتی که میای همه چیزو داری و خودتو ایزوله میکنی، حالا ایزوله هم تحریم ایزوله میکنه ما رو، هم فیلتر ما رو ایزوله میکنه. این اتفاقا باعث میشه تو منزوی بشی و خیلی راحت حذف بشی. اتفاقا یه چیزهایی مثل CDN، یه چیزهایی که یک شبکه جهانی باشه، این که ما سرویس هامون توی دنیا بتونن فعال باشن، بتونیم صادرات داشته باشیم، بتونیم از سرویس هایی که توی اینترنت هست استفاده کنیم، باید یه اکوسیستم دیجیتال بسازیم. و یه مسئله که منو خیلی نگران میکنه الان ابر آروان واقعا نیست، بود و نبود ابر آروان نیست که منو ممکنه ناراحت بکنه، این که الان کل اکوسیستم دیجیتال رو دارن میزنن ناامید کننده است. ببین من قبول دارم که اقتصاد ایران یک اقتصاد آزاد عادلانه نیست، توش کلی اتفاق میفته که واقعا غیر قابل تحمله، ولی آخرش چی؟ ما واسه این بچه‌ها میخوایم بگیم که رو به آینده چه اتفاقی میتونه بیفته، امید و سلاخی بکنیم، بگیم همه چیز در واقع داره از طریق رانت و اتفاقای این شکلی شکل میگیره. من به نظرم راجع به اینا یه ذره بریم جلوتر بیشتر میتونیم صحبت کنیم. الان برای که بحثمون دور نشه یه ذره برمیگردم عقب و یه ذره مرور میکنم و دوباره بحث رو میسپارمش به تو. پس ما اینترنت رو راجع صحبت کردیم، بعد گفتیم که قطع و بستش و کنترلش، نه که کجا چه جوری چیا بس بشه چیا قطع بشه، در کنترل دولته. و بعد گفتیم که میزبانی داخلی چقدر سنتیه، چقدرش داره رو کلاد انجام میشه، تو اون کلاد آروان چقدر سهم داره. و ما در جنبنده این حرفه اعتقاد داریم که ابر آروان و هیچ سرویس ابری مستقیم و غیر مستقیم نمیتونه هیچ تأثیری توی این داشته باشه. ببین سهیل، من نمیگم که بیا قسم منو قبول کن که من آدم خوبیم، من میگم مثلا تو فرض بگیر که ما خیلی هم آدمای بد و پلید و با نیت‌های بدی هستیم و تقوامون هم از دست دادیم، میگیم آقا با این سرویسی که در دست ماه نمیشه این کارو کرد. و حرف ایلیا رو یه بار دیگه من روش هایلایت میکشم. ببینید یه گوله برفی بود که تبدیل شد به بهمن. آره اون گوله برفی یه بحث فنیه، بشین راجع اون بحث هر چقدر بخواید بحث کنیم، ممکنه اختلاف نظر هم داشته باشه، ولی ببینیم که چی تبدیل شده به چی. ایلیا یه چیزی می‌خواستی بگی؟ آره ببین، تو سوال داری، یعنی گفتی اون قسمتش رو هنوز قانع نشدی راجع به این که مثلا به صورت غیر مستقیم آیا آروان تسهیل میکند یا نه. من میخوام از این راحت رد نشیم. ببین تو یک کسی هستی که قانع نشی و من دوست دارم که با هم راجبش حرف بزنیم. دلم میخواد که همون قسمتی که قانع نشدی و بیای بازش بکنیم، برای اینکه احتمالا خیلی های دیگه هم مثل تو فکر میکنن و من این بحث رو حاضرم با هر کسی، با جادی، با حامد که راجبه این ماجرا به نظرم نگاهش صورت مسئله‌ای که مطرح میکرد صورت مسئله معتبری بود، ولی تمرکزش روی آروان به نظرم ماجرا رو به بیراه برد. من دوست دارم راجبه این حرف بزنیم. تو الان به من بگو از کجاش قانع نشدی، کجاش به نظرت اون تسهیل کردن هست؟ آره من خیلی موافقم، یعنی خیلی راحت تر، یعنی کسی که علمشو نداشته باشه خیلی راحت تر میتونه به شاتل گیر بده برای قطع اینترنت، به موبینت گیر بده برای، یعنی به این اسما گیر بدی که جلوته قشنگ اینترنت رو از اون خریدی به اون واسه، یعنی اون قطع کرده، اون پول گرفته به سرویس نمیده، میدونی، یعنی خیلی راحت تر باید اینا رو اسم ببری. ولی پویا یه جا میگه که این حکومت نشون داده که اصلا هزینه یخمن، من قطع میکنم الان عالیم نیست، اصلا آدمم میکشن، فیلمش هم هست. اصلا روشی که من فکر کنم این پاتکی که الان اینا دارن میزنن اینطوریه که یارو براش مهم نیست فیلمش هست و اینا، فقط نمیگه که مثلا 10 سال بعد تو تاریخی که دیگه این جو اینطوری نیست مثلا کتبا نوشته نشده باشه یا ضبط نشده باشه یا اعلام نشده باشه، ولی اصلا نشون داره میده که مثلا برای من مهم نیست، فیلمشو بگیر بگو، همه این کارا رو اصلا مهم نیست. پویا داره میگه که پس اینا نشون دادن که قطع کردن SMS و تلفن و نمیدونم اینا براشون اصلا مهم نیست. قبول. ولی آیا SMS و تلفن و اینا همه چیزو در بر میگیره؟ یعنی بانک اگه قطع بشه شاید واقعا بریزن، شاید ارتباط خودشون با یه جایی قطع بشه، واقعا شاید همه چیز بشه. آیا همه این اتفاقا هم هست؟ یعنی فقط محدود میشه به کامیونیکیشن و مثلا حالا ارتباط واتساپی و تلفنی و ویدیویی، بقیه چیزا چی؟ بقیه ارتباطات چی؟ توربینا چی مثلا؟ میدونی، چون یه جوری هم اینا هی اولش میگفتن که آقا ما خیلی مثلا صدا و سیمای ما خیلی ایندیپندنته، یعنی اصلا ما وصل نیستیم به بیرون، در صورتی که دیدیم میشه، البته شاید هم هکا داخلی باشه، میدونی، ولی خب نمیشه واقعا کاملا ایندیپندنت بود، میدونی. یه
طرف دیگه من حتی شنیدم که اگه میخوایم بریزین صدا و سیما رو بگیرین برین ابراروان رو بگیرین، چون اونجا رو اگه بگیرین خیلی سریعتر میشه این کارا رو کرد. ولی آیا واقعا این فکر کنم بزرگترین بحث الان همینه؟ یعنی قبل از اینکه حالا به بحث قراردادتون برای قرارداد اون ابر ایران برسیم که بیشتر فکر کنم مثلا اون سمته تا قطع اینترنت کلکل و بحثایی که هست، یعنی بحث سر قطع اینترنت نیست. یعنی من همینو میگم، یعنی انقدر مردم شاید سطحی خوندن، خود جادی، خود موهی، خود افراد دیگه که تو توییتر هستن، در این که شما اینترنت رو قطع نمی‌کنین همه نقطه نظر مشترک دارن و نمیتونین هم قطع بکنین هم هستن. به ابر ایران میرسه و بعد به اینکه آیا شما میدونستین دارین با کسی یه همچین قراردادی میبندین که به هر حال یه روزی میخواد این کارو بکنه، به این میرسیم. ولی این سوالو من جواب ازت بگیرم که ازم پرسیدی، آیا فقط محدود به کامیونیکیشن در حد واتساپ و چت و ایناست؟ بانک و مانک و توربینا و نمیدونم سانتریفیوژا و اینا چی؟ ببین ما داریم راجع به 2 تا قطعی حرف میزنیم، کوتاه مدت و بلند مدت. پویا وقتی داره میگه کوتاه مدت، خب همونطوری که خودت توضیح دادی روی کرده حاکمیت اینه که هزینه براش مهم نیست، کاری میکنه که اصل نظام یعنی اولویت بقای نظامه و هر کاری که لازم باشه دارن میبرن، سر زنای خودشون هم میبرن، همه کاری میکنن. آره حالا من باز نکنم بحث، تو نکن من میکنم. ببین اینجا راجع به کوتاه مدت یه چیزی هست که تو میگی خب اگه بانک‌ها قطع شدن چی؟ اگه توربینا قطع شدن چی؟ من میگم اون اتفاق اصلا توی حوزه صورت مسئله ابراروان نیست. بانک‌ها کجان؟ تو دیتا سنتر خودشونن. خب اسنپ و بقیه کجان؟ توی هاستینگای سنتی هن اصلا، یعنی هنوز اینا سراغ ابر و اینا نیومده. الان ابر بیشتر دارن سازمان کوچیک استفاده میکنن و اونا تو ایران هستن همین حالاشم و تجربه 98 نشون داده که کارم میکنن، مشکلی ندارن موقع قطعی. یعنی دیتا سنتر اختصاصیش رو داره، مثلا توی سازمان خودشون 20 رگ 40 رگ 60 رگ دیتا سنتر اختصاصیشون رو داره. و حالا اینم من بگم ایلیا، مثلا یکیشون مثلا یه وزارتخونه یا اسنپ یا مثلا یه بانکیه دیتا سنتر اختصاصیشو داره چون ملزم بود، سالها قبل قانون بهش گفته بوده، داشته میزبانی میشده. حالا ممکن از سرویس CDN ما استفاده کرده در حد پورتالش یا وبسایتش یا یک سامانه کوچیکیش از این استفاده میکنن و حالا مثلا مردم IP ما رو میبینن میگن که خب نه دیگه اینا رو داره، اینا همه کشور رو آروانن. میدونید این خیلی باید دقیق به اینا نگاه بکنید. ببین اون اتفاقی که افتاده، یعنی من خودم خب CTO اسنپ بودم دیگه، ابر آروان اون موقع کیلو چند بود. اسنپ اصلا روی دیتا سنتر داخلی بود، یعنی آروانی اصلا اون موقع موضوعیت نداشت، خیلی کوچیک بود، 4 تا همین پویا و برای بچه ها بودن و منم خیلی تحویلشون نمیگرفتم، یه خاطره بدی هم پویا داره از اون موقع. این البته پشیمونه الان. اون جایی که داریم راجع به سرویس های حساس حرف میزنیم که توی کوتاه مدت ممکنه که هزینهشون بالا باشه. کوتاه مدت مثلا یه هفته مثلا دارم میگم، تا موقعی که مثلا چه میدونم کشور برگرده به اون شرایطی که برای حاکمیت مطلوبه. اون سرویس های حساس روی آروان نیستن. الان هیچ سرویس حساسی ما نداریم رو آروان، یعنی کلاینتاتون همش مشتریای کوچیکن، دولتی اصلا نداریم. نه بذار عدد دقیق بهت بگم. ببین ما استراتژی ما اینه که تمرکزمون روی بخش خصوصی و مشتری بین‌المللمون باشه. از نظر تعداد من دقیق شمردم که بتونم حرف دقیق بزنم. ما مجموعاً 24 تا قرارداد دولتی داریم که بعضی از اینا شامل چند تا وبسایت میشن. مجموعاً کمتر از 1% از مشتریان ما رو مشتریان دولتی تشکیل میدن. از نظر درآمدی صورت مالی ابراروان شفاف توی کدال، توی زیر مجموعه بانک پاسارگاد میتونید ببینیدش. توی آخرین سال مالی حسابرسی شده ما حدود 7% از درآمد ما از مجموعه شرکت‌های دولتی بوده. حالا اگر این فرض رو ببینیم که سایت حساسی که قطع شدنش مثلا
هزینه‌ای نداشته باشه، روی آروان نیست، میرسیم به کسب و کارهای مردم، کسب و کارهای عادی که الان دارن کار میکنن و خیلی حساس نیستن. خب ببین الان اینستاگرامو خیلی راحت فیلتر کردن، چند تا کسب و کار روی اینستاگرام بود. یعنی من میگم اینجا اون جاییه که هزینه اصلا مهم نیست، هزینه کسب و کار کوچیک اونقدر مهم نیست. این همه کسب و کار اومدن همشون از کار بیکار شدن. پس اگر کوتاه مدت رو بذاریم کنار، ما داریم راجع به نقش آروان، تسهیل آروان در یک قطعی بلند مدت حرف میزنیم. میگیم که ایران میشود مثلا کره شمالی و خب آروان داره نقش ایفا میکنه، داره تسهیل میکنه که یه روزی بشود کلن اون شبکه‌ای که ارتباطات زیر ساخت داره میاره، اون لینکی که وصله رو قطع بکنیم، قیچیش بکنیم و این بره کلن به سمت اینکه ما داخلی کار بکنیم. و نه آروان، هر شرکت تیپ شمایی و هر شرکتی که اصلا توی ایران هست. خب ببین الان کسب و کار کلی داره مثلا تشویق میشه که کسب و کارا بیان از اینستاگرام بیرون برن روی مثلا یه دونه نمونه داخلی. و من خوشم میاد از اینکه کسب و کارا، مردم دارن ایستادگی میکنن روی این، سهم خودشونو تو این داستان میپذیرن که این اجازه رو ندن کسی سوء استفاده بکنه ازش. و خب کسب و کارهایی که مثلا دارن سرویس خارجی استفاده میکنن، من واقعا دوست دارم که اگر فکر میکنن که اومدنشون داخل ایران ممکنه نقشی داشته باشه توی کره شمالی شدن ایران، حواسشون باشه. پس اونا هم با اومدن توی ایران دارن تسهیل میکنن این داستانو. سهیل باز من یه عدد بگم، کلادفلر همین الان توی ایران 1.5 برابر ما سهم بازار داره. اینم خیلی باز راحت شما میتونید نگاه بکنید دیگه. یعنی همین الان کسب و کارهای داخلی ایران 1.5 برابر بیشتر دارن از کلادفلر استفاده میکنن تا ما. توی سرویس CDN، توی سرویس های در واقع اینفراستراکچر سرویس، در واقع ذخیره سازی و پردازش ابری هم OVH و هدسنر هر دوتاشون سهم بازار بیشتری از ما دارن. آره و 79.5 تا 80% ترافیک دنیا از کلادفلر میره. بله. ببین حالا داریم راجع بلند مدت حرف میزنیم، کره شمالی، ریسک کره شمالی دیجیتال شدن و سهم آروان در تسهیل این ماجرا. اینجا بیا حساب کتاب بکنیم. ببین مثلا فرض کنیم که مردم که تصمیم میگیرن از اینستاگرام نرن روی اون مثلا مشابه داخلیش، نمیان از مثلا زیرساخت‌های داخلی استفاده بکنن. ببینیم آیا حاکمیت میتونه اون ورودیه رو قطع بکنه، اینترنت مردم رو قطع بکنه یا نه. این اونجاییه که پویا داره میگه وایت لیست داره این کار، این اجازه رو بهش میده که شما بدون اینکه بیای ایران، بدون اینکه از توی اینستاگرام بیای بیرون بری اینور، هستت خارجه، داری مثلا روی هدسنری، روی دیجیتال اوشنی، یه کاری بکنه که مردم ایران بتونن بس باشن. حاکمیت نمیاد اون کابل اصلی رو قطع بکنه. اونجا یه دربونی گذاشته، یه گیتوی هست، یه فایروالی هست، میگه کیا برن کیا نرن و توی اون وایت لیست میزنه. شما مثلا سایت ریحون رو داری، میزنه که ریحون بتونه بره، مردم میخوان وصلشن به ریحون، برن ریحون برگردن. یا حتی میتونه بگه هر کی دات آیار بود بره، هر کی توی هدرش لنگویجش مثلا پرشین بود میتونه بره، هر مدلی که بخواد، یعنی هر جوری که دلش بخواد. ولی این کنترل روی DNS آره نمیشه. و اصلا میتونه میتونه مجبور کنه. یعنی ما وقتی یه چیزایی، قانونای پوسیده‌ای داریم مثل چه میدونم این نماد و غیره، میتونه مجبور کنه بگه شما میخواین این نماد بگیرین، بعد آی پی سرورتون رو بدین به من وایت لیست کنم، شما بتونین کار بکنین. یعنی اصلا و داره امکان این وایت لیستینگ، امکان این که به صورت گزینشی چی رو باز بذاره چی رو ببنده، همین حالاش هست. از اون طرف میخوام ببینی ها تحریمای تکنولوژی، تحریمایی که مثلا باعث شده که ما نتونیم از زیرساخت‌های غیر ایرانی استفاده بکنیم، سرویس‌های غیر ایرانی استفاده بکنیم،
اونا هم داره اینو تسهیل میکنه ها. یعنی این که مردم مثلا چه میدونم میان یه سرور داخلی میگیرن، API داخلی میگیرن، یه دلیلش اینه که از اون طرف هم نمیتونن استفاده بکنن ها. یعنی من نمیدونم سیاست اون پشت چیه که همچی تصمیم گرفته میشه، ولی 100% من میگم اون سیاست هم داره کمک میکنه به این ایزوله کردنه. پس بیا تو بلند مدت ببینیم. تو بلند مدت وایت لیستینگ هست و به زعم من بودن یا نبودن یه سایت داخل ایران کمکی نمیکنه، تسهیلی نمیکنه. اما حالا فرض کنیم که اینو حسابش نکنیم، اینو به عنوان یه دلیل قبولش نکنیم، بگیم که نه حتما باید همه بیان داخل هاست بشن، که خب اصلا برای انترپرایز ما یه چیزی داریم دیگه، قانونی داریم راجع به این و همه هاست شدن. کجا هاست شدن؟ روی زیرساخت ابری هاست نشدن، خیلی هاشون، بخش عمدهشون روی دیتا سنتر سنتی آن پرمیس هاست شدن. و اینجاست اونجایی که ما میگیم آقا آروان روی این بستر است، روی بستر دیتا سنتر. کلاد روی بستر دیتا سنتر. کلاد جایی نیستش که شما دارید میگید اینو تسهیل میکنه به فرض اینکه وایت لیست هم نباشه. دیتا سنتر هست و اون اگر بخوان میتونن بیان رو کلاد نرن، برن وی پی اس بخرن. ما موقعی که مثلا آروان و پارس بک و اینا نبودن چیکار میکردیم؟ میرفتیم از دیتا سنترها باشون قرارداد میبستیم. اینجا اونجایی که ما داریم میگیم که ببینید ما سهم بازارمون اونقدر نیست، یعنی ما رو به عنوان مثلا کسی که اصلا کلا بازار دیتا سنتر ایران رو در اختیار داره نبینید. ما پویا یه حرف خوبی میزنه، میگه ما CDN نمونه که مثلا اینقدر پیشتازه و خفنی. اینا بعضی به من میگن که شما میرید سوار ابرا برگزار میکنید، میگید ما مثلا خیلی خفنیم و خیلی فلان، بعد بهتون میایم اعتراض میکنیم میگید ما یه گوشه. این دو تا اصلا اینا تناقض ندارن با هم. اینا اگه دقیق نگاهشون بکنیم، ما واقعا یه CDN داریم که بهش افتخار میکنیم، سالها روش زحمت کشیدیم، یکی از بهترین CDN هایی که دنیا ساخته شده، کلی مشتری خارجی در واقع براش گرفتیم. ولی همین CDN و کل محصولات ابری که ما داریم نسبت به میزبانی سنتی که داخل کشور از سالهای پیش بوده و دیتا سنترهای اختصاصی که سازمانهای بزرگ داشتن چقدر سهم داره؟ یه سهم خیلی کم و خیلی ناچیز. اینم وقتی میگیم مشتری خارجی کدوم کشور رو داریم میگیم؟ مگه ما تحریم نیستیم که نتونه از ما بگیرن؟ میخواید بریم داخل تحریما؟ نه من میخواید نظرش این بحثو ببندیم بعد راجع به تحریما شرکت خارجی اینا یه مسیری دارم میرم. ببین خب پس راجع به دیتا سنتر سنتی که از قبل بوده، وایت لیستینگی که از قبل بوده حرف زدیم و راجع به این که داریم راجع به کره شمالی حرف میزنیم و به زعم من با وجود این دوتا فکت ما تسهیل نمی‌کنیم. یه چیز دیگه هم هست. ببین ما داریم میگیم که شما دارید تسهیل میکنید اون داستانو، قطعی بلند مدتی که اتفاق نیفتاده ها. یعنی حداقلش من فکر میکنم که اگر که داریم میگیم مواظب باش به اونجا نرسی، مواظب باش اون اتفاق نیفته، حواسمون باشه که پس من احتمالاً شایسته چه میدونم تهدید به قتل و اسیدپاشی اینا نیستم. داریم میگیم مواظب باش، داریم میگیم اون اتفاق شاید بیفته ها، داریم میگیم این مسیر احتمالاً به جای خوبی ختم نمیشه. پس محکومیت قطعی که الان حکمشو بعضیا میخوان اجرا بکنن به نظرم یه فرقی داره. ما داریم یه بحث میکنیم راجع به این ماجرا. تو میخوای چیزی بگی؟ این حرفا رو قبول دارم. آخه میخوام نریم راجع به موضوع که اتفاق نیفتاده صحبت بکنیم. یعنی اصلا بحثه که اصلا نمیخوام بذارم برسه به اونجایی که اینترنتو اینجوری کامل قطع کرده باشی که بخوام حالا تازه بیام راجع به اربابان صحبت بکنم. دیگه اون موقع باید جنازه منو کشیده باشم بیرون از زمین. قبوله. یعنی ما باید گفتگو کرده باشیم و منم نمیخوام بذارم به اونجا برسیم و من اصلا راجع به ماجرا توییت کردم، گفتم اصلا نمیخوام بذارم که ما هیچ کاره اینجا به عنوان شهروند نمیخوایم بذاریم. آره. یعنی ما هیچ کاره پویا میرسه. ولی به سوال آخر من که میتونم ازت بعداً بپرسم که بعداً نقشتون چیه که مبارزه کنیم با این قضیه؟ اگر گناهکار نیستی جنگجوش هستی یا نه؟ آره راجع به این حتما صحبت. ببین اصلا اگر به اونجا برسیم که من باید جمع بکنم خیلی از سرویس هامو CDN و کلاد و اینا باید درشو بذاریم، یعنی اصلا به دردی نمیخوره توی
کره شمالی بسته. ایران مگه چقدر مثلا وسعت جغرافیایی داره که من بخوام CDNی که به نظر من با کلادفلر میتونه رقابت بکنه رو بفروشم؟ خب ولی من یه فرض دارم، فرضم اینه که ما نمیتونیم کره شمالی دیجیتال بشیم، ما نمیتونیم به اونجا برسیم. چرا؟ کره شمالی از اولین در رو بسته، ما این در رو نبستیم و نمیتونیم ببندیمش. چرا؟ آقا اگر که تو ایران این همه مثلا استارتاپ و شرکت باشن، اینا رو با چی میخوان دیولپ بکنن؟ با فاکس پرو میخوان دیولپ بکنن؟ با ویژوال بیسیک 6 میخوان دیولپ بکنن؟ این یه عده مهندس باید باشن که اینا رو دیولپ بکنن دیگه، باید یه کانکشن اینترنتی داشته باشن، یه چیزی یاد بگیرن دیگه. یعنی همه‌شو که نمیشه مثلا برن توی چه میدونم کتابخونی. آره مثلا اون مثل اون قدیما که اینترنت انقدر فراگیر نبود از روی CD و از روی کتاب یاد بگیرن. این همه تکنولوژی هر روز داره فریم ورک جدید میاد، ابزار جدید میاد، API جدید میاد و ما اگه بخوایم اینا رو دیولپ بکنیم، اگر بخوایم مثلا این بازار بزرگ ایران، این جمعیت 80 میلیونی سرویس بگیرن، خب با پیشرفتی که تکنولوژی داره میکنه، با پیشرفتی که زیرساخت داره میکنه، با پیشرفتی که سخت افزار داره میکنه، درست نمیشه این اینترنت رو قطع کرد. باید مثلا همون طرح طبقاتی که شاید اینا تو ذهنشون باشه رو مثلا اجرا بکنن. مثلا بگن که ما اوکی به مهندسان میدیم، به کسب و کارها اینترنت میدیم، به دیتا سنترها اینترنت میدیم، به مردم ولی مثلا اینترنت نمیدیم، یه آب باریکه میدیم بهشون. یه ذره مثلا شبیه شاید چیزی که تو چین داره اتفاق میفته. کره شمالی فاصله داره با این. من فکر میکنم 90% تکنولوژی که ما واسه دور زدن فیلترینگ و اینا داریم استفاده میکنیم چیزی که تو چین داره دیولپ میشه و چین هم نتونسته موفق بشه تو این مسیر. اگه اصلا کلا توی بحث امنیت، توی بحث دسترسی، همیشه اون ضعیف‌ترین نقطه مورد سوء استفاده قرار میگیره. یه جا این دسترسی باز باشه، یه دیتا سنتر باز بشه، همین الان که مثلا یه ساعت‌های قطع میکنن یا اون دوره‌ای که توی آبان قطع کردن، یه جا که بازه، بقیه از طریق اون دسترسی رو پیدا میکنن. و من فکر میکنم طبق این ماجرا ما به سمت کره شمالی نمیتونیم بریم. اینو انکار نمیکنم که احتمالاً آدمایی هستن که دوست دارن ما بریم، اینو انکار نمیکنم که احتمالاً آدمایی هستن که برنامه دارن بریم. ما تو کشور شگفتی‌ها داریم زندگی میکنیم، ولی فکر میکنم نمیشه. در کنارش فکر میکنم به اون دوتا دلیلی که گفتم ما سهمی توی این تسهیل نمیتونیم داشته باشیم. این نظر سوال ناکن اکوسیستم دیجیتال ایران رو دارن میزنن. نمیخوام یه سری واژه‌ها انقدر استفاده میکنن، نمیدونم تئوری توته است، این آدم میخواد دیستر حرفا رو بزنه خودش خجالت میکشه، ولی واقعا ناکن چه اتفاقی داره میفته. اکوسیستم دیجیتال چیکار میتونست بکنه و چیکار کرد تو این سالها؟ یه سطحی از مطالبه رو به وجود آورد. مادر بزرگ، پدر بزرگا، بچه‌هایی که توی شهرستان‌ها و نقاط محروم خیلی دور زندگی می‌کردن، من دیگه اینترنتی خرید می‌کنم، من دیگه اینترنتی کتاب می‌خونم، من اینترنتی میرم راجع به فلان موضوع این کار رو انجام میدم، من فیلممو دیگه استریم می‌کنم، اینترنتی در واقع می‌بینم. این اکوسیستم دیجیتال که داشت تلاش می‌کرد یه فرهنگی رو جا بندازه، یه آگاهی رو، یه سطحی از مطالبه. این سطحی از مطالبه رو ما الان یه سری اتفاقی کشور میفته به خاطر این سطح مطالبه‌ای که وجود داره. حالا ما مردم رو گذاشتیم، در واقع هم مردم رو هم حاکمیت رو. اون شبنامه میزنه علیه استارتاپ‌ها، اون سرمقاله تو کیهان میزنه علیه استارتاپ‌ها، علیه خود ابرارمان چقدر راجب من، راجب ایلیا، راجب کیوان مطلب منتشر کردن که اینا معلوم نیست وابسته کجان، اینا معلوم نیست دارن چیکار می‌کنن. این طرفی هم که میگن که شما دارید در واقع چه کار می‌کنید، چه کار نمی‌کنید. و اگر اکوسیستم دیجیتال از بین بره، اون اتفاق تلخ است. من میگم ابراروان اینجا نقطه مهم نیست. همه ذوق و شوقی که ما تو این سالا داشتیم برای راجبش با ذوق حرف می‌زدیم، مقاله ها و یادداشتایی که می‌نوشتیم، استارتاپ ها برای صلح می‌جنگن، کارهایی که استارتاپ ها میتونن بکنن، توانمندسازی، رویاهایی که راجبش حرف می‌زدیم و ذوق می‌کردیم، اونا چیزیه که امروز مورد تهدید و تلخه.
این حرف رو قبول دارم، ولی شاید یه طور دیگه تعبیر بشه از این حرف که الان این دو دست چسبیدنه به این که این امید از بین نره، این استارتاپ‌ها بمونن، میشه همون داستان این که نمیذاریم الان اعتراضمون رو بکنیم دیگه. چون اینا ما که هیچ روش اعتراضی نداریم جز هی بلندتر داد زدن و که اصلا شاید کلمه اغتشاشات درسته. اصلا وقتی نمیذاری چیکار کنم؟ وقتی نمیذاری من باید بیشتر داد بزنم، بیشتر بزنم. تو الان داری میشی نتیجه این که نذاری من اغتشاش بکنم، اعتراض بکنم. دارم به تعبیر اونا میگم چون جلوشو گرفتی، میگه آقا من امیده رو میخوام زنده نگردارم، استارتاپ‌ها میخوام زنده نگه دارم. نمیدونم اصلا شاید فعلا باید توی این شرایط جنگی که ما داریم استارتاپ‌ها برن تا همه چی به آتیش کشیده بشه تا واقعا صدای ما برسه. میدونی یعنی این تعبیر شاید اینطوری هم برداشت بشه ازش. ولی من صحبتی که دارم اینه که میگم الان یه سری از این صحبت‌ها رو من دیدم واقعا از خارج شده از این که ابراروان فیلتر میکنه اینا دیگه. این بحثه نیست. تحصیل آیا میکنه این قضیه رو که اینترنت مثلا قطع بشه یا نه. و یه بحثی که این بود که من داشتم با بچه‌ها صحبت میکردم، میگفتن ابراروان اگه هی از خودش صحبت میکنه نه من غریبم باز در میاره که من نبودم یا ما نیستیم، ولی بدون گیر بشی. گیرش به قطع اینترنت نیست، گیرش به قرارداد ابراروانه. و آیا اینو قبول، یعنی سوال دایرکت اینه، آیا قبول دارین که امضای پروژه ابراروان ابر ایران پروژه ابر ایران پارتی از یه پازل بزرگتری به اسم اینترنت ملی و طرح صیانت هست یا نیست؟ آره یا نه؟ میتونیم بهم بگین؟ بذار من توضیح بدم. نه نیستش. اگه یه کلمه ایشون میخواد بذار توضیح بدم که ابر ایران چه قراردادی بود و چی شد. زمان آقای احمدی نژاد یه سری دیتا سنتر توی شهرستان ها ساختن که این دیتا سنترها مثل خیلی از پروژه‌های دیگه که میرفتن سفر استانی افتتاح میکردن و ذوق زده میشدن که خب مثلا ما یه دیتا سنتر ساختیم توی کوکیلو با رحمت، یه دیتا سنتر ساختیم توی نوشهر مثلا. دونه اینا رو ساختن. این دیتا سنترها هم خب به هیچ دردی نمیخورد، نه برق درست حسابی داشت، نه اصلا اینقدر بزرگ نبود، 16 رک یا 8 رک ظرفیت داشت، تقریبا به هیچ دردی نمیخورد. اینا موند در دولت بعدی خیلی تلاش کردن که یه کاری بکنن. تو دوره اول روحانی تلاش کردن یه کاری بکنن تا بالاخره به یه جای رسید، به طرحی رسیدن. گفتن آقا اینا که به درد ما نمیخوره، بیان این رو بریم بدیم به یه سری از شرکت‌های ابری این دیتا سنترها رو تو زیر ساختاشون استفاده کنن. یعنی این که میخواد بره مثلا تو شیراز یه پاپ بزنه، سرویسش رو بتونه اونجا هم در واقع حالا یه استفاده بکنه و مشتریش سرویس بده، بیاد از این دیتا سنتر استفاده بکنه. ببین چجوری مسخ میشه اتفاقات و چجوری عوض میشه. بعد اومدن گفتن که یه سری BOT یه نوع مناقصه در واقع برگزار کردن، چند مرحله شرکت مختلف رو اومدن برنده رفتن جلو، 2 تا کنسرسیوم انتخاب شدن. توی اون کنسرسیومی که ما اون موقع در واقع توش بودیم 5 تا نقطه که 4 تا از این دیتا سنترهای شهرستانی شاملش میشد اونجا بود. کل پروژه به چه شکل بود؟ باید 240 میلیارد تومان 2 تا 120 میلیارد تومان سرمایه گذاری بخش خصوصی میکرد روی این دیتا سنترها. چی اعلام کردن تو رسانه ها؟ گفتن 2400 میلیارد تومان میخوام پول بدم به اینا. ببین چه جوری وارونه میشه حرفا. 240 میلیارد یعنی 2 تا 120 میلیاردی که این شرکت باید سرمایه گذاری میکردن تبدیل شده به 2400 میلیارد پول میخوام بگیرن. دولت اصلا اونم یه سازمان فناوری اطلاعات که اصلا پول در واقع شرایطی نداشت که اصلا بخواد از این پولا در واقع داشته باشه. اومد این اتفاق افتاد و قرار بود این شرکت ها برن از این دیتا سنترها رو اوورهال کنن، ازش استفاده بکنن و بعد 5% از درآمد حاصله رو به دولت بدن. مشخصا قرارداد به همین کوچیکی و به همین بی‌ارتباطی به قطع و وصل اینترنت یا هر چیز شبیه به اینا بودش. بعد اومدن دوستان زیر این بند 2 تا بندش خط کشیدن، اون 2 تا سفر رو توی اینترنت منتشر کردن که چی؟ که توی این 2 تا بند نوشته یه جا شنود، یه جا نوشته قطع. من سوال جان اینو دقیق بگم، هیچ تجهیز شنودی تو هیچ جای شبکه ابراروان نیست.
شبکه ما در 40 نقطه مختلف دنیا عین همدیگه است. همون جوری که ما توی ایران وصلیم، همون جوری توی کره، توی ژاپن، توی هلند، توی آلمان همون توپولوژی رو CDN ما داره استفاده میکنه. هیچ تجهیزی برای این کار وجود نداره. بارها هم توضیح دادیم، گفتیم یه قانون جهانیه که به ما نامه میزنن میگن این IP و در واقع مال کی بوده و هر جای دنیا شما موظفی که بگین IP مال کی بوده. ما اصلا به مردم عادی سرویس نمیدیم، ما داریم به کسب و کارها سرویس میدیم، داریم توصیه میکنیم به کسب و کارها و تمام کسب و کارهای حرفه‌ای داده هاشون رو اینکریپت شده نگهداری میکنن روی اون سرویس میزبانیشون. و اصلا این 4 تا دونه دیتا سنتر توی شهرستان، دیتا سنتر کوچیک، اصلا قطع و وصل اینترنت یعنی چی؟ گفته من که دارم این دیتا سنتر رو بهت میدم، هر موقع ازت خواستم باید قطع کنی دیتا سنترت رو، این سرویسی که داره میدی رو. اونم به عنوان یه تمپلیتی که تو قراردادهای دولتی بود. و این کل اتفاقی بود که راجع به ایران افتاده بود و ما هم سعی کردیم بیانیه بدیم، لندینگ گذاشتیم براش، توضیح دادیم، ولی باز مثل همیشه صدامون شنیده من فکر کنم تو باز یه ذره پیچیده توضیح دادی. ببین خیلی سعی کردم آسان توضیح بدم. و بعد حالا ما یه چیزی هم داریم، ما یه چالشی داریم برای مثلا مخاطبی که داریم حرف میزنیم، چون این حرفا خیلی مخاطبای گسترده‌ای داره. من خجالت میکشم بعضی چیزا رو مثلا ساده بگم، بچهای فنی میگن مثلا چرا یه همچین تشبیهایی میکنی به تشت و قابلمه و اینا. بعد وقتی که فنی حرف میزنم، خب اون مخاطبای عادی که اتفاقا مثلا اون قسمت ته ماجرا و ته شایعه بیشتر بهشون تاثیر میذاره متوجه نمیشن داستان چیه. ببین دیتا سنتره مثل یه پاساژ مثلا توی شیراز، توی اصفهانه که کلا توی اون پاساژه مثلا چه میدونم 100 تا مغازه میتونن باشن و واقعا اسکیل هم در همین حده ها، یعنی تعداد رکاش زیر 100 تا رک. کلا ما 10,000 تا رک پابلیک داریم توی ایران و پرایوتش هم مثلا بذاریم کنار. این پاساژا رو خب یکی اینه، اون بند شنود قانونی اینجوری نیستش که تو میتونی بری مثلا از طریق این پاساژه همه رو که چه میدونم تو خونهشون دارن حرف میزنن هر کاری میکنن شنود بکنی. این شکلیه که من بهت میگم که به نظر من فلان مغازه مثلا داره چه میدونم یه چیز ممنوعه‌ای میفروشه، مثلا داره فیشینگ انجام میده، مثلا چایلد پورنوگرافی داره. این صاحبش کیه؟ و من که پاساژم و قرارداد بستم با اون مغازه، خب باید بدونم مغازه شماره 1 مال آقای ایکس، مغازه شماره 2 مال آقای ایگرگ. آره. و این که اون جایی که داره میگه که وقتی داره میگه که ما مثلا ازت میخوایم قطع بکنیم، یعنی کرکره پاساژ رو بکشی پایین، کاری به مغازه‌های توی شهر و زندگی مردم نداره. درست؟ یعنی داره راجع به سرویس خود اون دیتا سنتر، کلاد توی اون دیتا سنتر حرف میزنه، راجع به اون 100 تا رک در مقایسه با اون 10,000 تا رک پابلیکی که توی ایران هست. 10,000 رک پابلیک توی ایران هست، سهم آرمان حدود 3% اینه و کلی هم پرایوت دیگه هست. داره راجع به اون مثلا 16 تا رکی که توی شیراز هست داره صحبت میکنه. یعنی این دوتا به اشتباه وصل شده، یکی به شنود از مردم و یکی هم قطع اینترنت مردم. حواسمون باشه داریم راجع به حکم گرفتن برای بستن یه سایت فیشینگ حرف میزنیم که صاحب این سایت کیه، و داریم راجع به قطع سرویس اون دیتا سنتر حرف میزنیم. چرا دولت اینو میخواد؟ چون مثلا میخواد پولشو بگیره، به هر دلیلی میخواد الان اون دیتا سنتر بیاد پایین. اینترنت اصلا دست خودشه و داره از اون جایی که گفتم از طریق اون شاهراها داره میبنددش، از طریق اپراتورها داره میبنددش. این دوتا بنده این قرارداد ربطی به اون چیزایی که داره بهش وصل میشه نیست. بعد سهیل ببین قرارداد اجرا نشده رو به کجا رسوندن؟ میگن که اگه اینترنت ها الان آرمان و اگه هک کنیم اینترنت دیگه قطع نمیشه. یعنی ببین از کجا به کجا میرسه، ببین چه تهدید و چه اتهام‌های بچه‌های ما دارن باش تو خانواده و توی جای مختلفش پاسخ میدن. حالا ببین من خیلی اینجا نمیتونم، یعنی مثلا چه میدونم آدم عادی که یه چیزی میشنوه براش بولد میشه که وای اینا چه آدمای پلیدیان، اونو مثلا بهش حق میدم. ما الان ملت بی‌پناهی هستیم، ما نمیدونیم به کجا باید اعتراضمون رو ببریم.
ولی من میخوام حواسمون باشه بودجه اعتراض ما محدوده، ما ظرفیت اعتراضمون محدوده، اعتراضمون رو به اون جای درست و از مجرایی که اثرگذاره میدونیم که میتونیم موفق بشیم باید بکنیم. اگر که مثلا پخشش بکنیم و از اثرش کم بکنیم احتمالا نتیجه درستی نمیگیریم. در مورد اینترنت مشخصا اعتراض باید بره به سمت اون نهادی که داره اینترنت رو قطع می‌کنه. یه سوال بپرسم ازتون، اصلا کاری به حکومت ندارم، کاری هم به نیت شما ندارم. مثلا من میگم، مثلا من مثال ریحون رو میزنم. خب من اگر ریحون باشم و یه نهادی بیاد منو به زور از من سری اطلاعات بخواد، من طبیعتاً به سری اطلاعاتی دسترسی دارم. یعنی در یک سایت سفارش آنلاین غذای ساده من میتونم به تو بگم دیروز این شخص توی این ساعت کجا بوده، چند تا غذا گرفته، اگه 3 تا پیتزا گرفته 3 نفر بودن و کی رسیده اونجا و فردا کجا بوده. یعنی من حتی روی سایت ساده سفارش آنلاین غذا میتونم به تو لوکیشن روزانه و حتی بگم این شخص کجا بوده، چیکار کرده، چی خورده، دوغ دوست داره یا نوشابه، پیتزا دوست داره یا قیمه. اینو اگه بستش بدیم به ابراروان، شما خواسته یا ناخواسته، کسی کارتون داشته یا نه، اصلا چی کارا میتونین بکنین، چیا دارین، چی توی اون زدی سهیل، یعنی این مثال فوق‌العاده زدی. پس میاد پیش ریحون، از ریحون میپرسه که اینا رو به من بده و ریحون قاعدتاً دیتاهاش رو اینکریپت شده روی یه سری سرور گذاشته. حالا این سرور یا ابری یا غیر ابری، میره به این کسب و کار ریحون میگه این اطلاعات رو به من بده اگر بخواد بگیره یا هر کاری بکنه. نه بیاد یه سری اطلاعات اینکریپت شده یا مثلا رمزنگاری شده، میگه اینکریپت، رمزنگاری شده رو روی، حالا ممکن روی دیتا سنتر اختصاصی خودش باشه، ممکن روی یک کلادی باشه، یا ممکن روی یه سرویس مثلا یه هاستینگ اشتراکی باشه، بیاد از اون بگیره. ما 2 تا نکته داریم هی روش تاکید کنیم. یک، ما به مردم سرویس نمیدیم، ما به کسب و کارها سرویس میدیم. 2، توصیه میکنیم و قاعدتا هم تمام کسب و کارهای بالغ داده هاشون رو رمزنگاری شده روی ما ذخیره میکنن. اصلا توی ترمز اند کاندیشنز ما هست که آقا رمزنگاری باید، توی پرایوسی پالیسی مون هم هست که شما رمزنگاری بکنید دیتا هاتون رو. ولی ببین من اگر الان بریزم ابراروانو فتح کنم بگیرمش و همتون رو بکنم بیرون، چی اون تو هست، چی کارا میتونم بکنم، چه دیتایی هست، چه کاره، چه گنگکاریایی میتونم بکنم، چه صدمه‌ای میتونم بزنم؟ امیدوارم این کار نکنی. خیلی به خلاقیت من بستگی داره، ولی الان باید فکر کنیم. ببین ساده ترین کاری که میتونی بکنی اینه که کسب و کاری که روی آروان هستن و بیاری پایین. یعنی مثلا اگر ریحون روی آروانه، خب قطعش بکنی، درست؟ ولی یا اگر نگرش دارم اگه اینترنت قطع بشه چی؟ اگه اینترنت قطع بشه از جای دیگه داری اینو وصل نگه میداری. متوجهی؟ نقش ابراروان تو اینجا چیه؟ داره نگرش میداره به هر حال. پس ببین ابراروان یه بریجه، درست؟ اینترنت جایی که داره قطع میشه، خب روی یه مثلا بریج بزرگتری عقب‌تره و ریحون رو اونا میخوان وصل نگه دارن، درست، که بتونه ریحون کار بکنه. ریحون از طریق اون بریجه که اومده سمت دیتا سنتر، از طریق اون پلی که اومده سمت دیتا سنتر، از طریق اون شاهراهی که اومده سمت دیتا سنتر وصل هست. کجا رو قطع کردن؟ اون پل، اون لوله‌ای که رفته سمت مردم. یعنی اینجا ابراروان فقط یه انشعابه که بین دیتا سنتر و مثلا ریحون قرار گرفت. ولی شما دیتای اینکریپتد، آخه وقتی میگه اینکریپتد شده، مثلا من، یعنی چون ما ریحون بود یه دوره‌ای رو ابراروان، شما اکسس به هیچ عنوان روی دیتاهای ما نمیتونستین داشته باشین. ما اینکریپت نمی‌کردیم. چون من توی ریحونم بودم میتونم بگم دیگه. ببین ریحون اینکریپت شده بود روی ابراروان، روی هاستینگ ابراروان هم نبود، روی در واقع CDN ابراروان بود. یه بخشایشو برای مثلا CI/CD و تستای، برای CI/CD، برای آبجکت استوریج، برای عکس غذاها اینا استفاده میکرد. ولی نگاه کن،
ما داریم راجع به مسئله شنود داریم حرف میزنیم. من حرفتو بذار رک بگم دیگه. تو میگی که یکی بیاد و مثلا بتونه در بیاره اون تو چه خبره، درست؟ برای اون کسی که میخواد این کارو بکنه 2 تا راه هست، یکی 3 تا راه هست که یکیش به نظر من نمیشه. یکی اینه که بیاد توی آروان و سعی بکنه اون دیتا رمزنگاری شده رو یه جوری بشکونه که خب الگوریتم‌های رمزنگاری حداقل تا موقعی که کامپیوتر کوانتومی بیان انقدر راحت نیست شکوندنشون، شدنی نیست شکوندنشون. با اون حکم میره در ریحون، میگه آقا جون اینو به من بده. چرا تک تک بره وقتی میتونه بیاد سراغ شما همه رو داشته باشین، همه رو دارین مثلا؟ میره ریحون همه رو میگیره ها، میره ریحون. ببین داریم راجع به چند تا جایی که حساسن و لوکیشن دارن حرف میزنیم دیگه. میره ریحون و اسنپ میگه اینا رو به من بده و اونجا رمزنگاری شده نیست و یارم نمیتونه نده، بیاد به من بگه میگم ببین این انکریپت شده است، به دردت نمیخوره. ولی اصلا من به این فکر میکنم که حالا یه بحثی راجع به اسنپ فود راه افتاده و فکر میکنم بحث درستی نیست. چرا درست نیست؟ اصلا لازم نداره بره در ریحون، بره در اسنپ فود. خیلی راحت پیامک لاگین، اون رمزی که شما موقع لاگین بزنی اون اینترسپت میشه، اون وسط راه گرفته میشه، جای تو لاگین میشه. تو اصلا نمیدونی پیامکی رفتی یا نه. میاد میبینه که سهیل مثلا اینجا غذا خورده، اینجوری 3 نفر بودن. این اصلا حتی لازم نیست. من اینو اتفاقا حتی بهش فکر کردم، گفتم حکومت خیلی راههای راحت تری داره برای اکسس به همین اینترسپت کردن اس ام اس مسیج برای لاگین. تو طرح صیانت دعوا سر این بود که یکی از دعواها طرح واقعا عجیب غریب و واقعا خجالت آور صیانت، یکی از دعواها این بود که بیاین از وزارت ارتباطات اینترنت رو که میاره داخل کشور به عنوان مجری بگیریم بدیم به نیروهای مسلح. یعنی تو دعوا رو ببین، میگن ما دولت و وزارت خونه‌ش رو قبول نداریم، بریم بدیم به نیروهای مسلح. ببین توی یه همچین سیستمی اصلا چیز حیاتی که نیاز به دسترسی‌های این شکلی داشته باشه آیا میاد به بخش خصوصی واگذارش می‌کنه که بخش خصوصی بتونه این کار رو انجام بده؟ ماها هممون موبایل دستمونه، سیم کارت داریم، SMS داریم، لوکیشنمون توی همه جاها، نه توی ایران، توی کشورهای مختلف. یعنی یه ذره این پازل رو بهتر بچینیم خیلی ابر آرمان کوچه خاکیه. ببین اپراتور خیلی چیزه حساس و عجیب. اپراتور موبایل یعنی لوکیشن که وقتی این دستت گوشی دستت این ور اونور می با 3 تا BTS با ترایلاتریشن با ترایانگولیشن لوکیشنت هست. خب نمیدونم. ببین بیا مثلا آخه نکته اینطوری اینه که میگم من خودم شخصا در این که این نیت اصلا شاید شما خودتون دوتا هم خبر نداشته باشین، یعنی آرگومنت دیگه اصلا شاید اینطوری باشه. به هر حال شما بخواین یا نخواین انقدر ایندیپندنت نیستین. 65% مال فناپه که بعد وصل میشه به بانک پاسار. اگر اونا بخوان میتونن کنترل کمپانی شما رو دارن. یعنی تو میتونی وسیله بشی. حتی برای چه کاری؟ باز دقت کن. ما میگیم که در نظر بگیر که ماها پلیدترین آدم‌های روی زمینی، با این چیزی که ما ساختیم کاری نمیشه کرد. تو میگی آقا 65% سهامت مال فناپه، اونم سهامش مال بانک پاسارگاد. بانک پاسارگاد خدا رو شکر توی بورس سهام شفافه، یعنی جزو معدود بانک‌های خصوصیه، میشه در واقع دید سهامدارش کیا هستن. ولی میگیم آقا این سیستم میاد و اینو تیک اوور میکنه، میگیره دستش. چیو میگیره دستش؟ با کلاد چی کار میشه کرد؟ هیچی. داریم تکنیکال صحبت می‌کنیم. اصلا من نمیخوام به من اعتماد کنم. ولی اسنپ رو نگار می‌داری بالا باشه وقتی اینترنت قطعه؟ حالا بانک‌ها رو میگی قطع اسنپ هر جایی، دقت کن سهیل، اسنپ هر جا که باشه توسط لایه نتورک قابل اینه که بگم وصل باشه یا وصل نباشه، به آرمان ربطی نداره. یعنی فرض کن اسنپ توی آلمانه، توی دیتا سنتر آلمانه و پشت مثلا داره از دیجیتال اوشن سرویس میگیره یا داره اونجا خودش سرور اختصاصیشو گذاشته، میتونن کل اینترنت رو قطع کنن بگن اسنپ وصل باشه. اصلا اینجا ابر آرمان وجود نداره، اصلا تو هیچ جایی معادله نیستش. نه بعد حالا ببین خود اسنپ اینجا باید بیاد سهمشو ورداره ها. یعنی اونجایی که گفتم کسب و کارا توی همچین شرایطی باید اعتراض کنن، باید ساکت نمونن،
خب منی که زیرساختی هم از طریق صنف و نمیدونم اعتراض و اینا دارم جلو میرم، بقیه کسب و کارم باید بیان همین کار رو بکنن. صنف آیتی اصلا نباید ساکت باشه نسبت به این داستان قطعی اینترنت. تنها شرکتی که بعد از آبان 98 که بیانیه اعتراضی داد ما بودیم. بقیه شرکت ها اون موقع خوشحال بودن از اینکه سرویسشون بالا، یعنی من لازم نیست اونا رو بالا نگه دارم، اونا خودشون سعی میکنن بالا بمونن. و بعد دارم میگم این بالا نگه داشتن داره توی یه لایه دیگه اتفاق میفته، توی لایه اپراتور و زیرساخت، در واقع شرکت ارتباطات زیرساخت. من یه جای این وسط نشستم، من میتونم این وسط که نشستم جای اونا تصمیم بگیرم و مثلا سرویسشون رو بیارم پایین، نمیتونم ببرم بالا. متوجهی؟ و من به عنوان یه زیرساخت نباید این کار رو بکنم. سرویس کسی اون باید تصمیم بگیره که چه سهمی میخواد. این هم حرف درسته، اینی که حالا اگر ما اصلا گیرم که ما هزینه‌ش هم آوردیم پایین، چرا باز به من داری گیر میدی؟ برو به اسنپی که سرویسشو بالا نگه داشته گیر بده. اینم میتونم از اون زاویه ببینم. پویا اگه برگردی عقب قرارداد رو دوباره میبندی؟ ببین سهیل، یه قراردادی هست که درسته و هیچ کار اشتباهی توش انجام نمیشه. پس در نتیجه اینجا نگاه منطقی اینه که خب چرا 1000 بارم برگردم عقب، این قراردادی که هیچ اشکالی توش وجود نداره رو میبندم. اما یه وقتی هست میگه که من یه بچه لجبازم که هر چیزی رو بهم بگن لج میکنم، یا من حساسیت های آدم ها رو درک میکنم و اگه یه حساسیتی وجود داشته باشه سعی میکنم این حساسیت رو بیشترین مدارا رو باش داشته باشم. انتخاب من دومیه، به خاطر همین روی موضوع بازنگری میکنم. ببین یه چیزی هم هستش، یه حرف خوبی من شنیدم راجع به این که به نظرم تو این شرایط همه یه قدم بیان جلو و فکر میکنم که ما هم مثل همه سهم داریم اینجا، سعی کردیم یه قدممون رو بیایم جلو. راجع به این قرارداد، راجع به مثلا مسائلی که میتونه حساسیت برانگیز باشه، ما هم سعی کردیم که سهممون رو برداریم. شما چه قدمی برداشتین؟ میگم مثل هر کس دیگه که مسئولیت داره سعی کردیم که یه سهمی برداریم. مثلا یه چیزی که همکارای من خیلی تو این شرایط تلاش کردن که از دستش ندیم، ارتباط مردم به اینترنت آزاد بوده. حالا من خیلی نمیتونم راجع به همه چی الان اظهار نظر بکنم، ولی امیدوارم که به عنوان در واقع بخش خصوصی تونسته باشم اثرمو گذاشته باشم. من بذار یک دو تا نکته اضافه کنم بهش. واقعا سوال میدونی همه چیز رو راحت نمیشه راجع بهش صحبت کرد. ما یکی از کارهایی که کرده این بود که ترافیک CDN مون رو و ریکوست های CDN رو که بسیار بسیار برای ما سخته، اسکیل چند میلیارد ریکوست روزانه هندل کردنش رو رایگان بکنید. فکر می‌کنم این کمک بزرگی بود و توی لحظه هایی که اتفاقای خاص میافتاد خودشون نشون میداد و کمک میکرد که هیچ هزینه ابراروان بابت CDNش رو پلن رایگانش با ترافیک و ریکوست نامحدود نمیگرفت، نه داخلی نه بین‌المللی. این خیلی به ما فشار آورد. فکر می‌کنیم یه قدم بود. رادار ما حتی این رادار خیلی جا علیهمون استفاده شد، میگفتن ناکنش اینا دارن نشون میدن پس اینا حتما یه چیزی دسترسی دارن. خیلی ساده، ما پاپ سایت داریم تو 40 نقطه مختلف دنیا، پس در نتیجه میتونیم کیفیت قطع و وصل یه سری سایت ها رو پین کنیم، کرل بزنیم بگیم وصل یا قطع. ولی خود رادار و گزارشایی که منتشر کردیم راجع به کیفیت اینترنت فکر می‌کنیم یه قدم در راستای مطالبه گری بودیم، چیزی که خیلی ما مهم می‌دونیمش توی اتفاقی که توی کشور داره میفته. یه چیزی یادمون رفت، این حالا راداره که اینترنت دیتا سنترها رو داره نشون میده، خب یه نمونه از کاری که ما واسه شفافیت مثلا فضایی که داریم توش
کار میکنیم انجام دادیم دیگه. تو اونجا گفتی که چه چیزایی ازتون میخوان و چقدر ازتون میخوان. من فکر میکنم ما تنها شرکت ایرانی هستیم که یه گزارش شفافیت داریم که چقدر به ما ریکوست اومده برای تیک داون و اینا، که خیلی هاشم خارجیه برای کپی رایت و ابیوز این شکلیه و داخلی هم هستش که عمدتا فیشینگ و این داستان هست. هر فصل منتشرش میکنیم گزارش. یعنی رو سایت میشه دید که تو کلاود پرووایدر خارجی مرسومه، گوگل کلاود و در واقع پرووایدر دیگه منتشرش میکنم، ولی من تو ایران ندیده بودم شرکت دیگه اینو انقدر شفاف منتشر. من این کارتون رو دوست دارم. البته تو شرایطی قرار داریم که داریم اینقدر دیگه به حرفمون گوش نمیکنن که تشویق به اعتصابات هست. کاری که دارین میکنین و من میپسندم. شاید که آرگیو کنه که آقا تو شرایط اعتصابات رو داری سعی میکنید بالا نگرش داری، اینو اونی که داره سرویس رو میگیره باید تصمیم بگیره. به نظر من شما به نظر من اینجا کار خودتون دارین میکنین، اون باید تصمیم بگیره. شما جای بقیه نمیتونین این وسط تصمیم بگیرین. منتهای مراتب باز همچنان من دوست دارم یه مقداری این بحث رو ببینیم کامل شفاف شده یا نه. آرگومنتی که هست اینه که این کشور که انقدر شورمور نداشته که آدمای سرش که مثلا بریم CDN بزنیم، بریم کلاودفلر بزنیم، بریم این کار رو بکنیم، با هدف این که یه روزی بخوان اینترنت رو ملی کنن و این شرایط رو بکنن، یه پروژه‌ای به وجود اومده که پروژه گنده است، پروژه حالا اینترنت ملی. برای به واقعیت پیوستن این پروژه ملی کلی اجزا نیازه که انجام بشه. یکی از اینها میشه همون داشتن اتفاقا CDN داخلی، همون اتفاقا هست کردن تو کشور. و وقتی که شما اون قرارداد امضا کردین، قراردادی که حتی من با کوشیار صحبت کردم، حتی با سیاهش صحبت کردم، حتی با مویی صحبت کردم، به عنوان یک CEO اون قرارداد رو همه امضا می‌کردن. ولی حالا تازه اون موقع با جو اون موقع که هنوز خبری نبود، یعنی التهابی نبود که حالا مثلا امضا نکنی. ولی گفتی پویا که ما قطعی از این پازل نیستیم و من این حرفو فکر میکنم همچنان خیلی نپذیرن که آقا قبول، اصلا میگیم تو نخواستی مستقیم این کارو بکنی، ولی بازم قبول نداری که حتی این موو و این قرارداد که قرارداد دارم حتی شاید خیلی رانت حسابش بکنن، چون هر کسی نمیتونه بره به واسطه حالا بانک پاسارگاد یا حالا چون فنا بینتون هست یه همچین عددی رو بگیره، میشه رانت. و اصلا برای چی همچین سرمایه گذاری به این عظمتی همچین میدن رو این سرویس ها؟ چرا برای بیزنس های سفارش آنلاین غذا و تیپ بیزنس های دیگه هم بیزنس هایی میتونن باشن که خیلی پول زا میتونن باشن، ولی چی شده یه کشور شورش رو پیدا کرده بیاد میلیارد بذاره روی مثلا نتورک و CDN و اینا؟ پس این همه بیزنس دارن سالی میلیارد میدونی دیگه. مثلا پیام رسان ها میدونی چقدر بهشون کمک شده در طول این چند سال دیگه، نقدی و غیر نقدی و تجهیزات و اینا. یه بار دیگه دقیقش بکنیم، توی این قرارداد بخش خصوصی 120 میلیارد سرمایه گذاری میکنه، 1 ریال هم دولت نداده. یعنی اینا رو واسه همین ولی وقتی میگی که 2400 میلیارد تومان دارن میدن، آره این پازل، آره این یه بخش از پازله که داره این شکلی میشه اینا، ولی وقتی میای واقعیت رو نگاه میکنی میبینی که نه، داریم راجع به یه قرارداد کوچیکی صحبت میکنیم که 120 میلیارد تومان بخش خصوصی میره یه سری دیتا سنتر کوچیک تو شهرستان رو قرار بوده اوورهال بکنه و توش زیر ساختش ازش استفاده بکنن، ولی باز میبینیم که من سرمایه گذاری بکنه یعنی خرج کنه دیگه. یعنی مثلا دیتا سنتر برقش رو درست کنه، UPS بذاره، نمیدونم سرور بذاره توی ردپاش و از این کار. به هر حال ولی اکسس به یه پولی داشتین یا به یه سرمایه‌ای داشتین که به این راحتی برای پروژه‌های معمولی دیگه نیست. یک شور خاصی میخواد که این شور هم احتمالاً برای همین ایده این که ما اینترنت رو بتونیم در یک بازه زمانی ببندیم. همچنان میگین که اصلا یه دقیقه ابراوانو بذار کنار، اصلا خودتون دوتا کانورسیشنی. همچنان هم مثلا ما فکر میکنیم که اگر این قراردادی هست با یه همچین اعدادی و با یه همچین ستینگی که ما میایم مزایده میذاریم و شما میتونین بیاین اینجا این کارو بکنین، قدمی نیست برای پروژه ملی؟ یعنی شما غیر مستقیم هم با پروژه ملی در ارتباط نیستین؟
ببین 2 چیز هستش که اینا به صورت در واقع جایگزین هم استفاده میشه، میگن شبکه ملی اطلاعات و اینترنت ملی. خب ما وقتی که داریم راجع به اینترنت ملی حرف میزنیم حواسمون باشه اینترنت ملی اون چیزیه که فوق‌العاده غلط، نشدنی، فاتحه همه چیز رو باید خوند، کل اکوسیستم دیجیتال هم بعدش خواهد خشکید. اینترنت ریشه این درخته و خواهد خشکید اگر قطع بشه. و کجا در واقع کلیدش خورده؟ جایی که ما اومدیم اختصاصی دسترسی و کنترل اینو دادیم به دولت، یعنی ورودی‌های اینترنت و IXP ها رو دادیم در اختیار دولت و اونه که میتونه اینجا تصمیم بگیره کی وصل باشه کی قطع بشه، کی وصل باشه کی قطع بشه. اون یه کل، یه قطعه کامل پازل نیست. یعنی اون سیاست، اون تصمیم که روزی که اینترنت اومده تو این کشور، این اومده در اختیار دولت و چیز دولتی شده، این ماجرا رو اصلا تموم کرده. از اون روز اول تا الان کل دسترسی، سیاست گذاری دست حاکمیت. ولی داریم راجع به شبکه ملی اطلاعات حرف میزنیم. سندهای شبکه ملی اطلاعاتی که در میارن دوستان این شکلیه که هر چیزی داخل کشور رو میذارن توی این سند. یعنی میگن توی لایه ارتباطات نتورکینگ اینه، توی لایه زیرساخت اینه، ابر اینه، کسب و کارا اینن، فروشا اینن، عمده فروشا اینن، نمیدونم تو حوزه محتوایی اینه، نمیدونم تو حوزه هوش مصنوعی اینه. یه چیزی دسته‌بندی درست کردن، میگن این شبکه ملی اطلاعاته. با این تعریف هر چیزی، هر کسب و کار ایرانی که توی ایران هست، این بخشی از شبکه ملی اطلاعاته، بخشی از این پازله. یعنی از حالا اسنپ چون خیلی معروفه، ما همش داریم اسنپ رو مثال میزنیم، از تمام سرویس های حمل و نقل آنلاین، نمیدونم کسایی که سرویس محتوایی میدن جزو این داستان هستن. خب اگه با این تعریف داریم نگاه میکنیم، آره اصلا نه این قرارداد که کل آروان، اون قسمتی که داره داخل ایران فعالیت میکنه، برای مشتری ایرانی فعالیت میکنه، بخشی از پازل شبکه ملی اطلاعاته. ولی بخشی از پازل اینترنت ملی نیست. پازل اینترنت ملی روزی تکمیل شده که این کابل، این شاهراه اینترنت اومده به صورت اختصاصی دست خود سیستم بوده و اومده اینا رو توی IXP ها وصل کرده به هم. یعنی تمام اپراتورها از طریق IXP ها که در اختیار خودشه وصل کرده به هم. این پازل اون موقع تکمیل شده. یعنی از این ببین 2 چیز رو وقتی داریم به جای هم استفاده میکنیم این اشکال پیش میاد و اتفاقا خود سیستم هم بعدش نمیاد که اینا رو هی مردم جای هم دیگه استفاده بکنن. و یه ذهنیتی هم اصلا رد نکنیم که این ذهنیت هست که دوست داره که قطع بکنه، دوست داره که این جریانه توی به صورت آزاد ارتباط برقرار نباشه. ولی حواسمون باشه ها، تک تک این کسب و کارهایی که توی ایرانن، توی اون پازل شبکه ملی اطلاعاتن، دارن 2 کار مهم میکنن. یکی این که اولا با وجود این تحریما دارن سعی میکنن بین المللی کار بکنن و خود این یکی از چیزاییه که باعث میشه که اون دره بسته نشه، باعث میشه که اون کره شمالی دیجیتال اتفاق نیفته. 2 این که دارن کانکتیویتی رو توی ایران میبرن بالا، وصل بودن رو توی ایران دارن میبرن بالا، پنتریشن، نفوذ در واقع اینترنت و گوشی هوشمند و نفوذ در واقع اکوسیستم دیجیتال تو زندگی مردم میبرن بالا، اون مطالبه میره بالا. و این 2 کار، یعنی تک تک این کسب و کاری که توی شبکه ملی اطلاعات به زعم حاکمیت هستن، دارن همین کارو میکنن که نشود به اونجا برسیم. ما توی فضای پارادوکسیکال داریم کار میکنیم، توی فضای پارادوکسیکال داریم رشد میکنیم. ببین تو به من میگی اصلا آروانو بذار کنار، من خیلی وقت آروانو گذاشتم کنار، دارم راه میرم به این فکر میکنم که آیا دارم جای درستی راه میرم یا نه، دارم غذا میخورم، دارم فکر میکنم که دارم غذای درستی میخورم یا نه. یعنی اصلا بحث آروان، بحث نمیدونم
یه کسب و کار نیستش. الان واقعا این که ما کاری که داریم میکنیم تو هر حوزه‌ای اخلاقی هست یا نه، به نظرم بحث معتبریه. یه کسی، یه اندیشمندی که مثلا یه نظر مخالفی داره ولی میره تو همین سیستم مثلا کتاب چاپ میکنه، درست؟ آیا داره کار درستی میکنه یا نه؟ این بحث پیچیده ایه ها. میره مجوز از مثلا چه میدونم ارشاد میگیره، درست؟ اصلا نره چاپ نکنه. من اونجایی که گفتم این مثال چاقو غلطه اینجاست. من میگم ما مدادیم، با مداد نمیشه کار بدی کرد. میشه ها، چه میدونم جوکر رو نمیدونم اون یکی چی بود جان ویک مثلا با مداد آدم میکشن، درست؟ ولی مدادم نباشه با یه چیز دیگه آدم میکشن. ولی مداد به خودی خودش بد نیست. مداد واسه آموزشه، مداد واسه یادگیریه. من دارم یه کاری میکنم که من به تنهایی نه، تمام کسب و کارهای دیجیتالی که توی ایران هستن دارن یه کاری میکنن که توی روستای دور افتاده سیستان بلوچستان هم مردم اینترنت بخوان، بفهمن چیه، گوشی هوشمند داشته باشن. من رفتم توی روستاهای زابل و دیدم که همشون گوشی هوشمند دارن. مارکت پنتریشن گوشی هوشمند چرا انقدر زیاد شده تو ایران؟ به خاطر حضور همیناست، به خاطر حضور همین قطعه های پازله. پس نمیتونیم به این راحتی بگیم اینا بدن، به این راحتی بگیم که اینا کار خوبی نمیکنن. ببین من الان برداشتم طرح مسئولیت اجتماعی، برداشتم دارم به بچه‌های مناطق محروم برنامه نویسی یاد میدم. چرا دارم این کارو میکنم؟ برای چی مثلا رفتم طرح مسئولیت اجتماعیمون گذاشتم؟ برای اینکه اینا هم بیان مطالبه گر بشن تو این سیستم. برای اینکه اون بره برنامه‌نویسی یاد بگیره، خودش به مثلا 4 تا بچه محلشون هم برنامه‌نویسی یاد بده. و اینا کارهاییه که تو اگر همه چی رو نفی بکنی، اگر بگی که هیچ کاری نباید کرد، اگر بگی که کلا تو یه قطعه‌ای از پازلی هستی که در نهایت منجر به اون داستان میشه، اصلا شکلگیری پازل رو راحت تر کردی، جلو اون اتفاقی قبلا افتاده رو شونه خالی کردی. نمیدونم منظورمو میتونم برسونم یا نه. پارادوکس اینجاست، کاری بکنم یا نکنم. من حتی فکر میکنم خیلی، یعنی من حرفای جادی رو که گوش دادم و حتی ویدیوهای دوتا پشت بندش رو دیدم، خیلی سیستمش اینطوری بود که یعنی من فکر کنم آدم‌هایی که به حرفاش گوش دادن خیلی ملتهب‌تر بودن از خود حرفهای جادی، میدونی؟ و من خیلی دوست دارم به زودی آزاد بشه و حالا این صحبت هم با خودش داشته باشیم و مثالا هم میتونم بفهمم و بعدم میتونم بفهمم که چقدر میشه آدم گنده تر از اون معناش رفت. یه صحبتی هست که میخوام بهش بپردازیم. من حالا نمیدونم از نظر محدودیت زمانی شما چطوری هستین، ولی دوست دارم تا جایی که میشه این صحبت‌ها رو ادامه بدیم تا حداقل کاور کرده باشیم همه موضوع رو و بعد دیگه ماها کارامون رو کردیم، حرفمون رو زدیم یه جورایی. بحث جدید اخیر که اصلا باعث شد ما این پادکست رو داشته باشیم، سافت کلاود. بدون هیچ پیش زمینه‌ای پویا میخوای کم راجعش حرف بزنی ببینیم قضیه چیه؟ یه مکس بکنیم، یه دستشویی بریم، طولانی شد. حتما برحال شده. آره یه پاس بکنیم اینجا، اگه عیبی نداره دوباره برگردیم. مثلا چند دقیقه 10 دقیقه دیگه اوکیه؟ آره عالی 10 دقیقه دیگه باش، بریم صحبت همونو بکنیم اون پشت بیاین. بریم صحبت همونو کردیم. میخواین اینو همینجوری میوت و اینا بکنیم ولی اینو نبندیمش پس که دوباره هی لینک ندیم و ریکوردینگمون هم کنسل نشه. خب بریم. کجا بودیم؟ من این چاییه رو پر کردم. منم یه کافی دیدم. خب آقا ما به اینجا رسیدیم که میخوایم راجع به سافت کلاود صحبت بکنیم. یه چیزی رو من خواستم بگم که دمتون گرم، ولی باز این صحبت ها چون خیلی همه انتظار دارن که مثلا میگن چرا اسنپ توییت کرد، چرا توییتر رو پاک کرد، چرا اون آدم این حرفا رو نمیزنن. من به شخصه دیدم و تلفنم اینجا بارها زنگ خورد از ایران و میدونم بد جور اذیت میکنن هر کسی که حتی یه توییت میکنه و مجبور میکنن توییتر رو برداری. یعنی کارهای این تیپی دارن میکنن. یه مقداری الان خیلی شرایط سخته و بعد
یه موضوعی هم که میخوام آخرش به هم بپردازیم اینه که واقعا نقش ماها چی میتونه باشه در اینجا. ولی اینا رو حالا همه رو میذاریم آخرش دوباره با هم صحبت میکنیم. پویا، یه بحثی که الان دوباره اسمای شما رو ورد بالا، همین بحث سافت کلاود هست که بیشترین تحقیقم فکر کنم یه مقداری مویی کرده راجع به این قضیه، که مویی هم بنده خدا اون قدی که شاید خودتون فکر بکنین، من وقتی باهاش صحبت میکردم اونم اینطوری بود که من هم حق میدم به بچه‌ها، ولی یک سوالی داشت که من گفتم سوالم پرسیدم ولی بعد موقع پرسیدم. حالا من سعی میکنم اون سوالا رو دوباره اینجا ازت بپرسم، ولی دوباره این داستان رو برامون شرح میدی، داستان سافت کلاود رو. میتونم انتظار داشته باشم ازت خیلی نتونی اوپن راجعش حرف بزنی. میتونم نه هر جاش. اوکی. خب ببین، خودت بهتر میدونی هر کسب و کار ایرانی که بخواد تو فضای بین الملل فعالیت داشته باشه، چه بخواد از یه سری منابع استفاده کنه برای داخل کشور، چه بخواد صادرات داشته باشه، 3 تا راه حل داره. یه راه حلش اینه که یه شرکتی به وجود بیاره یا در به وجود اومدن یه شرکت کمک کنه، یا یه شرکتی که هست رو به عنوان پارتنر بگیره تا بتونه این کارا رو انجام بده. ما هم در واقع هم نیاز داشتیم یک سری در واقع ریسورس داشته باشیم، همین که از روز اولی که ابراهامونی استارتاپ رفت تو مسابقات استارتاپی آیدیا رینگ شرکت کرد و اول شد و رفت تونست از سرمایه‌گذار جذب سرمایه کنه، آرزومون این بود که بتونیم صادرات داشته باشیم، بتونیم تو بازار بین‌المللی فعالیت بکنیم. خب به خاطر همین خیلی دست و پا زدیم تو این کار. اصلا اعتقاد داشتیم که نمیشه توسعه پایدار داشت اگر بازار بین‌المللی رو نتونیم بریم، اگر نتونیم صادرات محصول های تک داشته باشیم، مثلا اون ذوق و شوقی که بچه‌ها دارن رو نمیتونیم مثلا به جایی برسونیم. خیلی خیلی از حرفایی که می‌زدیم آرزویی داشتیم اصلا توی این معنی پیدا می‌کرد. 2019 با یه شرکتی به اسم سافت کلاود قرارداد امضا کردیم. هیچ کدوم از تحریم ها رو هم خلافش عمل نکردیم، یعنی تمام ارتباطات ابرآوان ایران و سافت کلاود آلمان تحت قوانین آلمان بود و هیچ قانونی رو هم زیر پا نذاشتیم تا همین اواخر در واقع 30 سپتامبر که این قرارداد ترمینیت شد و 3 ماه برای در واقع این ترمینیشن زمان هست که تمام ریسورس ها و اسست ها منتقل بشه. تمام شد. موضوع باز به همین سادگی بود، ولی خب باز دوباره رفت تو جریان. مگر داشتن یک شرکتی، اصلا داشتن یک شرکتی توی آلمان با توجه به تحریم‌های آمریکا، اصلا کار کردن شرکت آلمانی با ایران خودش جزء مگه تحریم‌ها حساب نمیشه؟ ببین میدونید که اون شرکت سهامدارش و مدیر عاملش سهامدارش ایرانی نبودش. پس یه شرکتی توی آلمان هستش که سهامدارش ایرانی نیستش. اون شرکت چون توی آلمانه با شرکتی در ایران که تحریم نیست میتونه کار بکنه. این تحریم نیستش. اگر با شرکتی کار بکنه که جزو تحریم‌های ثانویه آمریکاست، باز این هم ممنوع نیست. آمریکا میتونه اون شرکت رو در واقع تحریم بکنه. پس در نتیجه هیچ کدوم از این کارهایی که ما کردیم، چون ما هیچ تبادل مالی هم نداشتیم، در واقع مخالف تحریم ها نبودش. پس یعنی تکنیکالیتیش اینه که قانونی رو مستقیما نقض نمیکنه، ولی شرکت اصلا با چی کار داشتین میکردین؟ یعنی مشتری های خارجیتون رو قرارداداشون با اون داشتین میبستین، مستقیم با ابرآوان ایران نمیشد بست؟ آره اتفاقا یه جای پرسیدی گفتی که مثلا توی کشور خارجی کجاها مشتری دارید. ما نزدیک 40 تا کشور خارجی مشتری داریم. اکثرش هم مشتریایی که از طریق دیجیتال مارکتینگ ما رو پیدا میکنن، محصولاتمون رو تست میکنن، دوره حالا یا رایگانش رو بعداً تبدیل میشه به دوره‌ای که پرداخت انجام میدن و امکانات محصولاتمون رو دوست دارن یا از کیفیتش خوششونه و شروع میکنن استفاده کردن. مثلا تو کشور مختلفی داریم. بیشترین مشتریامون از کشورهای در حال توسعه است، یعنی از ترکیه، پاکستان، هندوستان، برزیل، آرژانتین، این کشورها بیشترین مشتری رو داریم و قاعدتا هم ارزش ولی پروپوزیشنی که داریم برای اونا بیشتر معنی میده. قیمتامون هم از
رقبای بین‌المللی که داریم تقریبا پایین‌تر، سعی کنیم کیفیت خوبی هم ارائه بدیم، بتونیم سهم بازار بگیریم. خیلی هم موضوع برای موضوع جدیه دیگه، خیلی آرزوئه، خیلی روش پشن داریم، واسه همین خیلی جدی روش ادامه میدیم و کار میکنیم و تلاش میکنیم که بتونیم صادرات به محصول های تک داشته باشیم. میشه راجع به این صحبت بکنیم، راجع به مقاله‌ای که مویی سنیسل نوشت پشت ابر آروان کیست، و مویی رفته و تمام دیتاهای شما رو از اون شرکت آلمانی در آورده، چون این دیتا پابلیک هست و میشه راحت دانلود کرد و همه فایل‌ها رو گذاشته اینجا برای دانلود. ولی یه جدولی کشیده که این جالب میتونه باشه در رابطه با سافت کلاود، به خاطر اینکه ارتباطات خیلی پیچیده میشه و دو چند تا واسطه بینش انجام میشه. اینو سوالی بود که مویی دوست داشت من ازتون بپرسم و گفت یه بارم پرسیدم و حالا من سعی میکنم تو این پادکست راجعش با هم صحبت بکنیم. این آروان کلاود ایرانه که با یک کمپانی آلمانی به اسم سافت کلاود داشته کار میکرده. اونر این کمپانی همونطوری که خودت گفتی ایرانی نیست، عثمان شهید قریشیه که یه بیزنسمن پاکستانیه و این شرکت سافت کلاود یک منیجینگ دایرکتوری داره به اسم فاطمه روشن نفس که این خانم فاطمه روشن نفس همزمان که منیجینگ دایرکتور سافت کلاود هست، منیجر یک کمپانی دیگه هم به اسم رایمون اینفورمیشن تکنولوژی هست که این آدم فورمر منیجینگ دایرکتورش همین آقای مهدی کشاورز امیری میشه که میشه فاوندینگ پارتنر فناپ. پس من فکر میکنم که این شرکتی که شما داریم باش کار میکنیم به واسطه کانکشن های فناپ بوده که به وجود اومده. نکته جالب و اون قضیه که یکم مشکوک برانگیزه اینه که در قراردادهای سافت کلاود یه نفر که اونرشه به همین اسم آقای عثمان شهید، توی اون قراردادی که امضا شده و فایلاش هست اسم یه فردی به چشم میخوره به اسم فرهاد دیانت که فقط به اسم مترجم توی اون قرارداد اومده، اما بری تعیین آدم رو بگیری جزوی از اعضای سپاه بوده و آدم جالبی انگار نیست. من خودم نمیشناسمش ولی وقتی بری توش نگاه بکنی فولاد مبارکه و نمیدونم جز سپاه بوده و جز این داستانا بوده. سوال مستقیم مویی این بود که فرهاد دیانت کیه؟ قبلا پرسیده بوده مثل گفتید نمیشناسم و این یکم شک برانگیز بوده. حالا اگه دوست دارین راجع به این صحبت بکنیم. ببین خودتو بذار جای من. خب تو میری با یه شرکتی به اسم سافت کلاود یه قراردادی میبندی و یه توافق با هم دیگه میکنید. خب واقعا میری نگاه میکنی ببینی مترجم زمانی که این شرکت در دفتر اسناد رسمی آلمان ثبت شده کی بوده و اون آدمه رو مثلا میری بک‌گراند چک میکنی. واقعا من اولین بار اسم اون آدم رو توی مقاله‌ای که موهی نوشته بود دیدم. ببین قرار داده این آدم اسمش روش نیست، تو نوتار توی ثبت برای ثبت شرکت این آدم به عنوان مترجم بوده. یعنی اینکه توی قرارداد پارتنرشیپ ما با سافت کلاود هم این آدم نیستش و واقعا اینجوری نیستش که ما بدونیم که اصلا این کیه، کجاست، چیکار میکنه. یه چیزیه که اون سمت ماجراست و دید ما پنهان بوده. و بعد اگر این آدم مشکلی داره یا نداره دولت آلمان بره رسیدگی کنه یا رسیدگی میکرده. یه آدمی توی آلمان داره زندگی میکنه، یه جایی توی قراردادی مترجم بوده توی در واقع ثبتی و واقعا ما نمیشناختیمش و اصلا اسمش رو هم نشنیده بودیم. قرارداد آروان و سافت کلاود هم که ترمینیت شده، ما داریم به روش دیگه‌ای در واقع بیزنس بین‌المللیمون رو پیش میبریم. اگه واقعا مثلا قانع کننده نیست بپرس، من دوست دارم دقیق بشه. من همین کار رو با مویی کردم. وقتی من با مویی صحبت میکردم من دیویز ادوکیت بودم، یعنی گفتم مویی تو خودت قرارداد سراوا داشتی، منم قرارداد سراوا داشتم، حالا من برم ببینم پشت سراوا کیه چه میدونم و اینا. ولی متاسفانه شما توی همچین پوزیشن قرار گرفتین. یه جورایی جواب این که اگه من نمیدونستم کیه حکم میکنه که جزئی از وظایفت بوده میدونستی کی هسته. حالا اصلا گیرم هم نمیدونستی. نمیدونستی مثلا این آدم وجود داره یا نه. من که نرفتم ثبت سافت کلاود رو بخونم ببینم توش چیه. حالا دیدیم. یعنی حالا بیا نه سهام داره، نه نمیدونم حقوقی اونجا مسئولیتی داره توی اون چیزی که موهی در آورده. به عنوان مترجم بوده. واقعا چیزی که از دید من کاملا ماسکه. میدونی من چطوری باید بفهمم که اینجا
یکی بوده مثلا توی سب. ببین تو فرض کن، ببین چقدر باید دو دیلیجنس بکنی. میخوای بری مثلا توی ریحون که ما بودیم رفتیم با چه میدونم با الوفک مثلا رفتیم چیز بکنیم، یه پارتنرشیپی ببندیم. آیا میریم قرارداد ثبت الوپیکو ببینیم، سهامدارش شاید، مدیراش شاید، یعنی یه جای خیلی به نظرم زیر پونه زیوموی کشیده بیرون و من واقعا نمیدونم که چطوری ما میتونیم نسبت به این ماجرا مسئولیت داشته باشیم. خب اشکال نداره، بیا فرض رو بر این بذاریم که شما نمیدونستین، حالا یه همچین چیزی دیدین، برداشت خودتون یعنی خودتون شک نمی‌کنین او این چه فازیه؟ اصلا فرضاً اون شرکت هر کاری میکنه باید بره خودش تو دادگاه‌های آلمان پاسخگو باشه. خب یا در واقع سو میکنه رسانه‌هایی که راجبش حرف غلطی رو زدن و به دادگاه میبره، اونا هم ازش شکایت بکنن، باید بره تو دادگاه‌های آلمان پاسخ بده. ما به عنوان شرکت که داریم از برند آرمان کلاد صحبت میکنیم، یه پارتنر داشتیم مثل سافت کلاد که دیگه نداریمش و دیگه باش کار نمیکنیم و بیزنس بین‌المللی داره با یه روش کلیرتری. شما پارتنر نداشتین پویا، این شرکت یه جورایی مال شماست. فرض کن این شرکت مال ما بوده، خب میخوام ببینم میک سنس میکنه یا نه. اگه این شرکت مال ما بود، ما الان بعد چی کار میکنیم؟ ترمینیت میکنیم، بعد میریم یه شرکت دیگه ثبت میکنیم، بعد این شرکت ها رو منحل میکنیم. یعنی میخوام بدم سناریو بری جلو چی میشه یعنی اگه شرکت مال ما بوده. نه وقتی آخه میگیم پارتنر بوده یعنی داریم میگیم که یه نفری بوده ما نمیشناختیم، رفته قراردادشو بسته، ما هم با اینا داریم کار میکنیم، به خودمون هم حق میدیم که ندونیم اینا همه اینا کیا بودن. ولی وقتی بازی اینطوری میشه که داداش اینا یه پارتنری نبودن که تو هم حالا ندونی ایناش کیان و چی بودن و اون یارو کیه، شرکت مال خودت ثبتش کردی، حالا نه شخص تو ولی مجموعه شما. ببین اینجوری نبوده سهیل واقعا. خب ببین من الان متاسفانه شرکت‌های دیگه ای رو نمیتونم نام ببرم که واقعا مستقیما توسط ما یا به کمک ما ثبت شدن یا نشدن. خودت میدونی ما داریم تلاش میکنیم تو یک طریق شرایط نابرابری که یه سری مناسبات بین‌المللی خاص هست داریم کار میکنیم، ولی صادقانه سافت کلاد رو ما ثبت نکرده بودیم که بخوایم از همه جزئیاتش در واقع مطلع باشیم. پارتنر ما بوده و رابطه پارتنرشیپش هم با ما به پایان رسیده. اگر تو میگفتی مدیر عامل این شرکت یه آدمی بوده که به عنوان مثال سابقه منفی داشته یا بدنام بوده، تو داشتی با این مدیر عامل در ارتباط بودی و مکاتبه میکردی، به حرف میزدی و همکاری میکردی، واقعا در طول مثلا 3-4 سال واسه سوال نشد بری راجع به مدیر عامل تحقیق کنی، این حرف ولیدی میتونست باشه. و من یا میگفتم که من اشتباه کردم این کارو کردم، میگفتم آقا میدونستم و من مثلا چشم پوشی کردم. ولی داریم راجع به یه چیزی سندی صحبت میکنیم که آقا این داشته میرفته توی دفتر ثبت اسناد، یه آقای رفته اونجا به آلمانی اینو ترجمه کرده. اینکه واقعا اون آدم رو ما میبایست میشناختیم، این خیلی عجیبه. و بعد به این سوال هم پاسخ نمیدن که اگه این آدمیه که مسئله داره، فکر نمی‌کنیم اول بعد دولت آلمان پاسخگو باشه که چرا یه آدم یعنی مسئله دارتون که زندگی اونا از موهی مثلا حساس‌تر نیستن روی این مسئله. برای من این سواله ولی داره انجام میشه انگار. یعنی اونا هم حالا این نکته که وجود داره، همه دارن آلمان رو مثال میزنن ولی آلمان هم نوشته ما یه همچین کمپانی پیدا کردیم، یه همچین داستانی از خود آلمان گفته تحقیقات ادامه دارد. پس من خودم الان وایسادم، یعنی من خودم هنوز برداشتی نکردم، وایسیم تحقیقات آلمان هم بیاد بیرون ببینیم آخرش چی میشه. شما هم که تکذیب کردین، حالا تکذیب الان تو این فاز الان یک مقداری میشه فهمید که وقتی تکذیب کنی چه اتفاقی میفته. ولی خب ما هم خودمون وایسادیم تا اون نجه تحقیق بیاد بیرون. به نظرم اینجا خود سافت حقوقی داره کار میکنه. آره این چیزی که تو داری میگی که مثلا ساب کنیم ببینیم چیه داستان، من نظرم این منطقی ترین کار. و مشخصا سافت کلاد 2 تا اتهام بهش هست که باید پاسخ بده که از نظر ما هر 2 تا اتهام باطله. یه اتهام مشخصا اینه که تحریم ها رو دور میزده که من توضیح دادم هیچ تحریمی رو دور نمیزده و هیچ قانونی رو نقض نمیکرده. یه اتهام دیگه اینه که در واقع این دومی خیلی عجیبه دیگه، از تو آلمان اینترنت ایران رو قطع میکرده که
از طریق مثلا BGP AS گذاشتن اینا که اونو ما تو در واقع بیانیه‌ای که دادیم فنی خیلی دقیق مشخص کردیمش. خودت هم بهتر می‌دونی که اینترنت ایران در انحصار شرکت ارتباطات زیرساخت کلا 4 تا ASN هستش، 3 تا ASN ارتباطات زیرساخت، یه ASN هم مال IPM که در واقع اول شرکتی بود که اینترنت رو آورد تو ایران و هیچ درگاه دیگه‌ای نداره. و توی باز اینم نگاه کن، تو مقاله‌ای که آلمانی‌ها منتشر کردن خیلی جالب نوشتن 4 تا درگاه داره اینترنت ایران. بعد گفته که یکیشون میاد فرانکفورت، یعنی از طریق یه انتقال دهنده‌ای پهنای باند از ترکیه میره فرانکفورت. و بعد گفته که آیا این ممکنه با سافت کلاد که تو دوسلدورف مرتبط باشن؟ علامت سوال. یعنی اینو پرسشی مطرح کرده که خیلی پرسش بی‌پایه‌ایه. ولی بعد بقیه رسانه‌های فارسی زبان که این رو انتقال دادن گفتن که مثلا سافت کلاد اینترنت ایران رو از تو آلمان قطع میکنه چون یکی از این 4 تاست. مثلا به نظر من خیلی عجیبه و من تقریبا اطمینان دارم که سافت کلاد از این 2 تا اتهام تبرئه میشه و قاعدتاً حقوقش محفوظه و احتمالاً کلیم بکنه علیه اون رسانه‌ها. حالا احساس خودتون چیه آقا؟ اصلا شما بیگناه نمیدونستین چیه، یه نفری همچین اسمش پیدا شده، خودتون فازتون چیه؟ واقعا الان تو نظر راجع به این آدمه چیه؟ رفتی تحقیق کنی ببینی نظرت چیه راجع به این آدمه؟ واقعا متهم بوده و مجرم شناخته شده یا نبوده؟ میخوام نظرت تو رو بدونم. به حکومت به از طرف IRGC وصله، اینو من فقط میتونم بفهمم در حال حاضر. این آدمه به حکومت وصله؟ اینو بابا اصلا این چه بحثیه؟ یعنی ببین من خیلی واضح دارم میگم چیه داستان. از طرف آرمان خیلی واضح، اون شرکت پارتنره، کاری که داشته انجام میشده مشخصه. این که توی نوتار توی ثبت یکی مترجم بوده نه مسئولیتی برای ما ایجاد میکنه. من چه میدونم یارو کیه این، مثلا چه میدونم این سرمایه‌گذار بوده یا چی، و نمیدونم چه نقشی داره، چی کار میتونه بکنه. کاری که من داشتم میکردم واضحه توی اون قرارداد و اون قرارداد چیزی نیستش که بتونه نتیجه مثلا منفی برای کسی داشته باشه. الان خیلی واضحه. ببین توی آلمان اون اتفاق افتاده و اگر این چیز منفی باشه خود آلمان باید رسیدگی بکنه و اینا هم باید نسبت به هر چیزی که دارن پاسخگو باشن. خب توی ایرانش هم ببین ما با خیلی جاها داریم کار میکنیم، همه شرکت ها دارن با خیلی جاها کار میکنن. مسئولیتی در قبال این که مثلا تو موقع ثبت فلان کس توی اسناد رسمی رفته به عنوان مترجم یه چیزو ثبت کرده نداریم. یعنی اینکه تو داری اینو از ما میپرسی، میگیم شما نظرتون راجع به اون یارو چیه، من نظری راجع به اون یارو ندارم. اون خودش باید در قبال کاری که کرده یا نکرده مسئول باشه، دولت آلمان باید مسئول باشه. من کاری که داشتم میکردم، قراردادی که داشتم مشخص بوده، اون قرارداد درستیه. اصلا من چرا باید موضع بگیرم؟ یعنی این حرف مثل این میمونه که مثلا یه جایی تو خیابون از پلوی یکی رد میشی به سلام کردی، تو باید مثلا نظرت راجع به اون چیه؟ ببین نوع کانکشنی که ماهی در آورده به نظرم همینقدر بی‌ربطه. این فرض بر اینه که فرض من بر اینه که این شرکت آلمانی سافت کلاود که حالا میگین یه شرکت موج قرارداد بستیم ایندیپندنت نیست. فرض من حداقل در حال حاضر اینه که برای شماست و برای شما یه نفری تو قرارداد به عنوان مترجم هست، کاملا نمیشناسیم. قرارداد نه توی ثبتش. اصلا فرض کن که فرض کن مستقیما من رفتم با یه آقایی به عنوان مترجم یه جایی، یعنی تو دنبال مترجم میگردی، میری سرچ میکنی، یه آدمی میاد زنگ میزنی، نفر اول دوم سوم مثلا جواب میده و باش میری این کارو انجام میدی. واقعا تو اگه بخوای بری همچین کاری بکنی بک‌گراند چک میگیری از اون آدمه؟ نه ببین الان من ازدواج کردم، خب موقع ازدواج شاهد میخواد، درست؟ توی اونجایی که شاهد میخوادم یکی از همون محضر یکی از کارمندای اونجا اومده پای ازدواج منو امضا کرده به عنوان شاهد. من چه مسئولیتی دارم؟ من
چیکار باید بکنم با اون آدمه، من چه قضاوتی باید داشته باشم راجع به اون آدمه. این که تو میگی شرکت مال شما بوده نمیدونم اینا یه بحثاییه که الان من قسم و آیه بیارم نمیدونم هرچی بگم تو باور نخواهی کردیه، پس راجع به اون چیزی که تو باور نخواهی کرد من کاری نمیتونم بکنم. ولی راجع به بی ربط بودن اون آدم به این داستان دقیقاً مثل امضای اون شاهد است. یعنی این آدم که رفته اونو ثبت کرده از خودش باید پرسید نه از کجا آورده، از خود اون آدم باید پرسید که تو چیکار کردی یا چیکار نکردی، و از همه مهمتر به نظرم خود آلمان باید تصمیم بگیره راجع به این داستان. یعنی ما نمیدونیم چیه، به این راحتی آدما رو وصل کنیم به هم، یه گراف بکشیم بگیم این اون شرکت، اون این شرکت، این با اون داره کار، اون اصلا اون شرکت رایمون من نمیدونم چیه، به ما ربطی نداره. یعنی صرف این که دو تا آدم مثلا دارن یه جا دارن، مثلا یه آدم ارتباط داشته، تمام گراف آدمای دنیا رو به هم بخوای وصل بکنی با 3-4 تا واسطه الان در عصر ارتباطات همه به هم وصل میشن. خب تو نظرت راجع به تمام مردم بقیه دنیا چیه؟ من خودم کاری که دارم میکنم، من سرمایه گذاری که مثلا سعی کردم برم خصوصی ترین ویسی موجود رو پیدا بکنم باش کار بکنم، قراردادی که بستم من، اون قرارداده اینا چیزایی که من بهش توجه کردم، اینا چیزاییه که من در قبالش مسئولیت میپذیرم، اینا چیزاییه که من هر روز در موردش از خودم سوال میکنم که دارم کار درست میکنم یا نه. ولی اینکه بگردیم از زیر پونز یه اسم پیدا بکنیم، من ببین اون آدمم نمیدونم احتمالاً فکر میکنم حق داره که تا موقعی که جرمی علیهش اثبات نشده براحت داشته باشه دیگه. من چی الان به تو بگم که تو راضی بکنه؟ من نمیتونم دفاع بکنم، نمیتونم بهش حمله بکنم، نمیتونم به اون کسی که اینو برده اونجا به عنوان مترجم حمله بکنم. میگم یه چیزی که اصلا از داوری من و تو خارجه. من و تو الان نمیتونیم راجبش. ما میدونیم این نتیجه تحقیقات آلمان کی ممکنه بیاد بیرون؟ هیچ تایملاین خاص، هیچ استیمیشن خاصی داریم؟ 1 ماه، 2 ماه، 3 ماه؟ اوکی. نه واقعا من ایده‌ای ندارم، ولی فکر می‌کنم که خود حکومت آلمان اینجا احتمالاً اگر که چیزی رو لازم بدونه راجبش عمل میکنه. فکر میکنم خود سافت کلاد هم یه پروسه حقوقی و علیه این داستانا رو انداخته که اون داره جلو میره و معلوم میشه بالاخره چیه داستان. یه جا گفته بودین که قطعی اینترنت خط قرمز ماست. چی شد؟ آره خیلی سوال خوبی پرسیدی. ببین ما بعداً بارها و بارها توضیح دادیم این رو. من اول با یه سوال اینو بپرسم. سوال تو میگی که دروغ خط قرمز منه، خب معنیش چیه؟ من هیچ وقت دروغ نمیگم. هیچ وقت دروغ نمیگی، ولی اگه همسایتون دروغ گفت که به تو ارتباطی نداره، که نگفتی هر کی تو دنیا دروغ بگه من میرم میکشمش، که گفتی من دروغ نمیگم، دروغ خط قرمز منه. ما اومدیم گفتیم که قطعی اینترنت خط قرمز ماه و به هیچ وجه وارد هیچ پروژه‌ای نمیشیم، هیچ همکاری نمی‌کنیم، هیچ محصولی نمی‌سازیم که در این راستا باشه و واقعا به این جمله وفادار بودیم. اما یه جمله کلیدی، یه مرگ مؤلف هم وجود داره دیگه. ما که پیوست نشدیم به بیانیه‌مون، هر جایی هر کی اینو دید ما اینو واسش توضیح بدیم. در نتیجه اشتباه کردیم این جمله رو نوشتیم، اشتباه بزرگی کردیم این جمله رو نوشتیم. اگه بلوغ الان رو داشتیم، ما یه استارتاپ 4 نفره بودیم که سال 94 از تو دل شتاب دهنده ها و مسابقات استارتاپی رشد کردیم، قدم به قدم اومدیم جلو و در تمام این سالها داشتیم یاد می‌گرفتیم. اینم یکی از اشتباهات بزرگ ما بود، این جمله رو به کار بردن. ببین یه چیزی هستش، حالا تو میگی اشتباه کردیم، ببین کلاً ذات شرکت ما یه گندگوزی توش هست، یه تفاخری توش هست. یعنی توی بیانیه‌ها میزنه بیرون. یکی اون دفعه میگفتش که چرا شما اینقدر مثلا نچسبین، حرفاتون نچسبه. خب آره واقعا نچسبین، یعنی با خودمون حال میکنیم، مثلا چه من فکر میکنیم که آدمای مهمی هستیم، فکر میکنیم خیلی تاثیرگذاریم. منطقاً من فکر میکنم یه شرکت توی مثلا یه همچین مسائل اجتماعی و اینا با حواسش باشه چی میگه. اونجا مشخصا حرف خوبی نزدیم دیگه، با اینکه اعتقادمون این بود
فکر کنم برداشت این حرف، یعنی حتی من الان اولین بار دارم میفهمم که برداشت شما این بوده که اگر ما مشارکتی نمی کنیم که نتیجهش به قطع اینترنت بیانجامه. حرفی که من و فکر کنم و بقیه برداشت کردن، یا شاید فقط من برداشت کردم، این بود که اگر اینترنت قطع بشه ما مثلا یه کاری میکنیم، یا مثلا این همون گندگوزی است دیگه. یعنی یه ذره تو اون لحنه اینو میرسونه و این اون جاییه که به نظرم ما نباید همچین حرفایی بزنیم، یعنی چیزایی بگیم که به مثلا هیکلمون بخوره. ولی در کل 10 بار توضیح دادیم که آقا منظورمون اینه، ولی تو چرا باید یه حرفی بزنی که 10 بار مجبور بشی توضیحش بدی؟ اشتباه در واقع پیاری و برندینگی کردیم، یه همچین حرفی زدیم، ولی توی خود بیانیه توضیح دادیم راجع به این داستان. یعنی عنوان گنده‌تر از دهنمون بود، ولی توی بیانیه توضیح دادیم. بعدها که بارها آدما سوال کردن ازمون توضیح دادیم و وقتی دیدیم اینقدر باید توضیح بدیم فهمیدیم که یعنی سر جای درست حرف درستی نزدیم. خیلی میگم قضیه که هدف فقط صحبت کردنه و قرارم نیست مثلا به نتیجه خاصی برسیم. توی شرایطی که الان قرار داریم که واقعا داره بیرحمی میشه، همه چی نامردیه، بابا هیچ راه درست اعتراض ما الان وجود نداریم، ما میخوایم حرفمون رو بزنیم، خب گیر داریم، حرف داریم، مثلا حرف نمیزنن. یه اجازه جمع شیم حتی دورم، من باورم نمیشه این همه کشور داره ما اجازه داریم جمع بشیم، همه میتونیم جمع بشیم، هیچ خون از دماغ کسی نمیاد پایین، پلیس همکاری میکنه. فقط هم ما ایرانی‌ها نه، من برام جالبه یه روزی میبینی پاکستانی‌ها راه افتادن، یه روزی میبینی هندی‌ها راه افتادن، یه روزی میبینی و مردم دارن و من دیگه خودم شروع کردم نگاه کردن. یعنی قبل از اینکه این اتفاق برای خود افتاد منم نگاه می‌کردم، هر کی تو خیابون میگفتم نگاه کن یه سری آدم اومدن پلاکارد گرفتن ازشون، ولی الان که این اتفاق برای خودمون افتاده دارم نگاه میکنم و الان شرایطی افتاده که خواننده ها بعضیشون دارن سعی میکنن اعتراض بکنن، صدای آدما رو برسونن و من اصلا یه آرگومنتی که دارم اینطوریه که آقا فرض بکنیم شما توی شرایطی قرار گرفتین که الان اصلا با توجه به شرایط اون موقع کشور که انقدر ملتهب نبوده 1000 تا کار کردین، یه کاری کردین و اینا، اصلا من حتی گذشته‌تونم دیگه نمیخوام خیلی راجعش بحث بکنیم و اینا. اصلا گیرم که اصلا یه پرکتیسی دارم اصلا الان میخوام با خودم بکنم. الان یه اتفاقایی افتاده که واقعا آدما دارن به این دو قطبی بودن تبدیل میشن، یا اینور یا اونور، و این قضیه با توجه به شرایط فعلی میتونه خوب باشه میتونه بد باشه. خوبیش اینه که آقا دیگه فعلا همه در اهداف و اینا، ما میخوایم اعتراض بکنیم، ما میخوایم صدامون برسه، ما میخوایم، کلی حرف هست، انقدر حرف هست که اصلا من نباید بگم. و حالا این حکومت به حرفای ما گوش نمیکنه و هم میدونن که چقدر راه اومدیم، از اصلاحات، از رای دادن، از صندوق انتخابات، از همه رو امتحان کردیم دیگه خداییش همه رو امتحان کردیم، یعنی وایسادیم همه رو امتحان کردیم و حالا هر کسی داره به هر روشی ریسک میکنه. خواننده یا آهنگی میخونه کنسل میشه. من خودم احتمال میدم من نمیتونم به ایران برگردم، منی که تا 2 ماه پیش ایران بودم الان دیگه نمیتونم احتمالاً ایران برگردم و هر کسی داره کاری میکنه. و داشتم اصلا بخوام این پرکتیس میکردم، میگفتم اصلا الان توی شرایطی قرار گرفتیم که اینطوری همه دو قطبی شدن، اصلا گیرم گیلتی، ولی یارو داره میگه آقا من نیستم. میخوای چیکار کنیم؟ میخوای بگی من دیگه به حرفتو گوش نمیکنم که شدیم دوباره همون قبلی که اصلا گیرم، من میخوام به دامن آدم‌ها برگردم، به دامن مردمم برگردم. تا حالا شما فکر کردین که چجوری ما میتونیم با توجه حتی به امکانات و پوزیشنی که دارین، ما چجوری میتونیم اعتراضاتمون رو نشون بدیم؟ کاری شما میتونیم بکنید؟ اصلا پوزیشن شما الان توی این وضعیت چیه؟ یه چیزی من بگم، ببین اون خط قرمز و اینا الان یه حرفی نزنیم که دوباره همون چیزی بشه که تو کنترل ما نیستش و حرف گنده تر از دهنمون باشه. محدودیت‌های ما رو هم به نظرم درک کن که الان کجا نشستیم و داریم حرف میزنیم. ما ریسکه رو به نظرم داریم ور میداریم واقعا برای اینکه فکر میکنیم این جامعه این شکلی کار نمیکنه. این فضایی که ایجاد شده
پایدار نیست. نمیشه یه سیستمی باشه که این همه توش ناهماهنگی وجود داره، این همه توش چیزایی گفته میشه، جلوی چیزایی گرفته میشه که قرار کار بکنه، اینجا قرار بسازه این مملکتو. این که مثلا چون هر کی ناراحته از ایران بره، این که نمیدونم هر کی مثل من پروژه نفوذن، هر کی مثل من فکر نمیکنه داره اشتباه فکر میکنه. دو قطبیه هر طرفی که داره به این دامن میزنه پایدار نیستش. خب و خب واضحه ما یه جایی وایستادیم که دو قطبیه داره شکل میگیره و من فکر میکنم کمترین سهم و مردم دارن توی شکل گرفتن این دو قطبیه. برای اینکه گفتم بیپناهیم، برای اینکه تو میگی اعتراضمون رو چطوری باید بگیم که آقا این غلطه، این شکلی کار نمیکنه، چرا من باید مثلا 1000 تا بامبول در بیارم بتونم یه سرویس عادی استفاده بکنم؟ ما چقدر، ببین اینو من به عنوان آدم چه میدونم، من توی اسنپ بودم گفتم، تو ریحون گفتم، 20 سال من دارم کار میکنم. خب واقعا تو این 20 سال یعنی من به کاکتوس کود داده بودم، الان گلخونه داشتم، هی بسازیم خراب بشه، هی بسازیم خراب بشه. الان چند درصد زمان ما توی آروان داره صرف این میشه که بتونیم یه کاری که توی کشورهای دیگه مثل آدم انجام میدن و ما بتونیم انجام بدیم. 70% زمانمون داره صرف این میشه امروز اینجا قطعه، امروز اونجا قطعه، امروز این نمیدونم از اون طرف اینو تحریم میکنن. این قیچیه تحریم و فیلترینگ و اینا روی گلوی هر کسی که داره کار میکنه اینجا. خب من فکر میکنم یه ریسکی که ما برداشتیم اینه که توی این شرایط باز داریم سعی میکنیم اون کانکتیویتیه، باز داریم سعی میکنیم اون اتصال برقرار باشه، قدم ما اینه، باز داریم سعی میکنیم اون مطالبه شکل بگیره، باز داریم سعی میکنیم که جلوی اون چیزایی که فکر میکنیم درست نیست کوتاه نیاییم، کرنش نکنیم، باز داریم سعی میکنیم که بسازیم یه چیزایی رو. خب و البته که من حق میدم به هر کسی که فکر بکنه که الان من مثلا چه میدونم شما رو قبول ندارم، شما درست کار نمیکنین، مثلا اصلا این کار معنی نداره. من اینو پیدا کردم، من پیدا کردم که بتونم یه پلی باشم که این اتصال برقرار بمونه، بتونم یه چیزی باشم که مثلا اون بچه‌ای که توی سیستان و بلوچستان هستن بشه بخشی از این اکوسیستم دیجیتاله. خب 1000 تا کار دیگه هم شخصی میکنم و 1000 تا نظر دیگه هم شخصی دارم ولی تو الان داری راجع به شرکت میپرسی، میدونی چی میگم؟ یعنی به عنوان یه شرکت من دارم سعی میکنم توی این وانفسا کار درستی که یه شرکت باید بکنه رو بکنم. خب معنیش این نیستش که مخالفم با هر کسی که مثلا میگه که این کار رو نباید انجام داد، باید به این سمت حرکت کرد. مخالفم با هر کسی که میگه که نمیدونم این فضای کار کردن نیست. ولی من این قدم رو پیدا کردم. الانم هر چقدر که میگذره فکر میکنم که این جا قرار گرفتن این ایده مثلا این که بسازیم و ول نکنیم جای سخت‌تریه، جای چون اون ته دو طرف، ته هیچ کدوم از دو طرف نیست. ولی من توی این اکوسیستمه که این آگاهی توش باشه من جامو اینجا پیدا میکنم، توی این اکوسیستمه که مطالبه توش باشه من جامو اینجا پیدا میکنم، توی این اعتراض صنفیه که آقا چرا بچهای ما رو گرفتین جامو اینجا پیدا میکنم. درست؟ شخصی منو بذار کنار، شخصی پویا رو بذار کنار. میپذیریم. خیلی جالبه این نکته‌ای که تو داری میگی که ما کانکتیویتی رو داریم نگه می‌داریم، قشنگ برعکسش رو بقیه دارن میگن. یعنی همه اینطورن که شما با نگهداشت، یعنی فلسفه شما اینه که ما کار درستی داریم و واقعا راست فلسفی هم هست تا حد خیلی زیادی. یعنی ما کانکتیویتی رو داریم نگه می‌داریم، همین هم ممکن بود قطع بشه و برای حکومت هم اصلا مهم نبود که قطع بشه و ما همین رو نگه داشتیم. و من خودم شخصا میپذیرم حتی اگرم این کار شما دارین میکنین به اونی که داره هنوز پای داره باید انگشت اشاره گرفت. یعنی شما کانکتیویتی رو برقرار کردین،
اگر اسنپ رو پایه باید به اسنپ گیر بدی، چرا تو هنوز رو پایی؟ اگه میخوای گیرم بدی به اون، به ما نباید گیر بدی. اینو میتونم بپذیرم ازت و جالبه که اصلا نه، من بحث و سمت مثلا کسب و کارام نمیبرم. یعنی من میگم اینجا قطع اینترنت خشکوندن ریشه این درخت اکوسیستم دیجیتاله. من میگم اون کسی که داره قطع میکنه اون باید جوابگو باشه. من میگم بریم به سمت اینکه این مطالبه یه مطالبه بزرگ با صدای بلند باشه که صنف مثلا آیتیز، نظام صنفی، شرکت ها، هر برنامه نویسی که تو ایران کار کرده و کار میکنه بیاد سعی کنه این اتفاق نیفته. به جون هم بیفته احتمالاً نتیجهش اونم یه خشکیدن دیگه‌ایه که در انتظار این و همین پادکست رو گذاشتیم به خاطر همین، چون من دیدم به سرعت، خود منم حتی رفتم زیر بار سرکوبگر. یعنی اگر قرار اینجوری باید با هم صحبت بکنیم که بهتر از همین الان تمرین بکنیم، بتونیم حرفای همدیگه رو بشنویم. و میگم هر کسی خودش باید تصمیم بگیره. وایسادیم تصمیم یکی دیگر رو ببینیم که مراجعه موضوع چیه. من خودم دوست دارم به حرفای شما گوش کنم و خودم برداشت خودم رو خواهم کرد. دوست دارم به حرفای شما گوش کنم، دوست دارم حتی به حرفای نایاک هم گوش کنم. برداشت مال منه، میدونی. دی پلتفرم برای اون یه هدف دیگه‌ای داره، نه اینکه حرف نزنن، نه اینکه خفشون کنیم. دی پلتفرم یه داستان دیگه‌ای داره و من میذارم به عهده هر کسی که این حرفا رو شنید خودش فکرشو بکنه. یه نکته رو اضافه بکنم به حرفای ایلیا. ببین هم اوایل این اتفاقات آیه وزیر اومد مصاحبه کرد، گفتش که اینترنت از کنترل من خارجه، یه سری مراجع ذی صلاح هستن، شما برید با مراجع ذی صلاح. نباید استعفا بده اون آدم آخه. حالا میگم ربطی نداره ها، ولی اون آدمی که میاد وزیر ارتباطاته میگه دست من نیست، خب پس چی کاره ای؟ برو دیگه. یا پس داری مفبری میکنی. حالا من میخوام به نکته خاصی اشاره بکنم. الان وزارت مالیه داره چیکار میکنه؟ وزارت ارتباطات اصطلاحاً مثلا پول پاشی میکنه یا مثلا میگه که یه طرح‌های عجیب غریبی مثلا ببرید رو شبکه‌های اجتماعی داخلی، بعد موظفید نصف شبکه اجتماعی خارجی فالوور بیارید برای کسب و کارها، یا الان این کمک‌ها رو میکنیم، یا بیانیه دادن که شرکت‌ها تولید کننده نرم افزار معاف از مالیات میکنیم. ببین اون بحثه اینه که امید و اعتماد از بین رفته. این کلمه ایلیا خیلی کلمه کلیدیه. ریشه این درخت اینترنت آزاد و پرسرعته. اینترنت آزاد، من برخلاف اپروچی که وزیر اتخاذ کرده، به نظر من حتی وزیر و همه ماها فعالای اکوسیستم، حتی افرادی که خارج از کشورن، باید تمرکزشون روی موضوع باشه: اینترنت آزاد و پرسرعت. اینترنت آزاد و پرسرعت باشه، بقیه اکوسیستم شکل میگیره. سرمایه‌گذار هم خواهد بود، مردم هم خواهد بود، اعتماد هم برمیگرده، خیلی اتفاقای دیگه هم میتونه بیفته. ولی تا وقتی که ما نتونیم روی این موضوع به درستی تمرکز بکنیم و عملاً بخوایم همدیگر رو بزنیم و اکوسیستم دیجیتال رو از بین ببریم، به جایی نمیرسیم. و ما خیلی خیلی جدی فکر میکنیم که اکوسیستم دیجیتال، خیلی هم با ادبیات مختلف من و ایلیا سعی کردیم تو گفتگو امروز رو این تاکید بکنیم: اکوسیستم دیجیتال اگر شکل بگیره، مطالبه گری شکل میگیره، توانمندسازی شکل میگیره، آگاهی شکل میگیره. این چیزیه که ما انتخاب کردیم برای ساختنش و فکر میکنیم این مفیده، نه اینکه کارهای دیگه مفید نیست. 1000 تا کار مفید میشه کرد، ما این یک کار رو انتخاب کردیم و روش تمرکز این یک کاریه که میتونیم، یعنی اون حرف گنده‌تر از دهنمون نیستش. ببین خیلی‌ها توی سوشال حرفایی میزنن که عملی نیستش از طرف یه آدمی که توی ایران داره زندگی میکنه، نمیدونم شرکتی که داره کار میکنه. من میخوام حواسمون اینجا باشه، اصلا ما داریم راجع به قطع اینترنت حرف میزنیم. فردا استارلینک اومد چی کار میخوام بکنن؟ چی رو میخوان قطع بکنن؟ بابا مگه شد که مثلا جلوی ماهواره رو بگیرن؟ مگه شد که ادامه بدن ملت فیلمو میکردن زیر کاپشنشون این ور اون ور میکردن؟ اصلا این ذهنیت قطع کردنه ذهنیت نه اینکه بد باشه، نشدنیه. میخوایم عقب نگه داریم، حتی میخوایم جدا نگه داریم، حتی نمیتونیم اون کارم بکنیم. نشدنیه. یعنی الان استارلینک مثلا به فرض اینقدر محدودیت داره،
یه سال دیگه مثلا چم سوپر استار لینک که اومد چی کار میخوایم بکنیم؟ میتونیم باز 2 سال دیگه که ویدیوها شد انقدری CD اومد میخوایم چی کار بکنیم؟ نمیشه دیگه. این چه تفکریه؟ من نمیدونم دنبال چی هستیم. یعنی اصلا من میرم بالا منبر راجع به چیزای حرف میزنم که دنبال الان انقدر شرط ملتهبه که دنبال ریزن میگری به یکی گیر بدی دیگه. بحث آخری که دوست دارم باهاتون مطرح بکنم، ابراروان رو کاملا بذاریم کنار. به عنوان افرادی که توی اکوسیستم هستیم، یک سری از همسنفامون رو گرفتن به ناحق و سکوت ما خیلی نامردیه. برای شماهایی که تو ایران هستین و برای منی که بیرون ایران هستم، فکر می‌کنیم ما چی کار میتونیم بکنیم؟ این بچه‌ها الان خیلی وقت توی زنده. حتی من اصلا یه سری آرگومنت ها اینجوریه. یه بحثی اول است، آیا فکر میکنین جادی رو به خاطر حرفای ابراروان گرفتن یا موضوعات دیگه‌ای بوده، یا اصلا شاید جادی رو گرفتن ازش استفاده های دیگه‌ای بکنن؟ ببین اصلا اینکه جادی، من ممکنه توی اون موضوع خاص باش اختلاف نظر فنی داشته باشم، ایلیا هم گفت، ولی مگه میشه به جادی احترام نذاشت بابت تمام زحمت‌هایی که برای اکوسیستم کشید و نقش یه معلم رو ایفا میکرد؟ این که ما 2 سال بعد از انتشار یه ویدیویی دستگیری جادی رو بخوایم ارتباط بدیم به این موضوع واقعا عجیبه. من تو بیانیه‌مون هم گفتیم به صراحت ما از هیچ کس داخل ایران هیچ وقت در این زمینه‌ها شکایتی ندیدیم، به خودمون اجازه نمیدیم همچین کار بی‌شرمانه‌ای انجام بدیم و امیدوارم که هم جادی هم بچهای دیگه، من گفتم یکی از بچهای خودمون کسا جدیدیان الان توی در واقع زندانه و تلخ اینا توی بازداشته، خیلی خیلی تلخ اینا. حالا تو سوال میگی چی کار میتونیم بکنیم؟ تلخیش اینه که خیلی کاری هم نمیتونیم بکنیم. آره مثلا میریم هشتگ میزنیم، میریم ساکت نشیم. آره دیگه یعنی به نظر این کار کمی نظام... نیستش، این کار مهمیه. ما ساکت نشیم. سعی کردیم که حداقل اندازه اون یه ذره نخ حضوری که داریم تلاش کنیم در واقع این مطالبه رو اعلام بکنیم و میگم واقعا اتفاق خیلی تلخیه. ولی خب من به آدما حق میدم. ببین من یه توییتی میکنم راجع به این داستان، میبینم که مثلا خیلی‌ها ریتوییت نمیکنن، خیلی‌ها توییت نمیکنن راجع به این ماجرا. آدم حق میدم که نگران خودشون باشن. خب ولی فکر میکنم که اینا چیزایی نیستش که راجع بهش ساکت بمونیم. فکر میکنم اینا چیزایی نیستش که بشه راجع بهش سوال نکرد، بشه از کنارش به سادگی عبور کرد. ما ساکت نموندیم و یه ذره درد ماجرا برای من اینه که من راجع به این مسائل من قبلا خیلی حرف میزدم. این کنسل کالچره باعث میشه که من تا راجع به این مسائلم حرف میزنم یه عده میان میگن که تو گوه نخور، تو که مثلا خودت این کارو کردی، تو که خودت این کاره. یعنی منی که دارم اعتراض میکنم صدام قطع میشه. من راجع به این مسائل من فکر میکنم که حتی اگه همدیگه رو قبول نداریم، حتی اگه فکر میکنیم که با هم اختلاف نظر داریم، طیف‌های مجزایی هستیم، اصلا من آدم پلیدیم، این حرفی که دارم میزنم حرف درستیه و من فکر میکنم که اینجاها نیاییم صدای همدیگه رو خفه بکنیم. من می‌خواستم این جمله رو اضافه بکنم. ایلیا ببخشید واسه صحبت بود. ما گزارش‌های خیلی دقیقی می‌نوشتیم از اینکه کجاها داره اختلال ایجاد میشه، چرا داره ایجاد میشه و سعی می‌کردیم مطالبه‌گری بکنیم. گفتم رادار رو اصلا با این نیت ما به وجود آوردیم به عنوان یه سامانه که مرجع خیلی از خبرگزاری‌ها بود. ولی از یه جایی به بعد می‌دیدیم که هر چقدر بیشتر ما داریم مطالبه‌گری می‌کنیم و تحلیل می‌کنیم و صحبت می‌کنیم راجع به اتفاقی که داره میفته، ببخشید این کلمه رو تکرار میکنم، انگار این تعداد اینه که میاد تو یکی گوه نخور، تو یکی حرف نزن، تو یکی دهنتو ببند بیشتر شده. خب و این شکلیه که خب الان ما مسائل اجتماعی مونیم که راجع به اینا حرف بزنیم، ما فکر میکنیم باید سکوت نکنیم راجع به اینا، ولی خب از اون باید شدیده بشه صحبتمون دیگه، نه اینکه مخاطبمون بگه که نه من حرف تو یکی رو نمیخوام باور بکنم. نه حق داره باور نکنه، ولی ببین مطالبه چیه؟ اون مطالبه رو به نظرم روش تمرکز بکنیم که اتفاق مثبتی بیفته. بچه‌ها دمتون خیلی گرم. من همونطور که گفتم من پادکست لکس فریدمن رو با کانیا رو گوش دادم و از کانی بدم اومد. هدف این نیست که تریبون داده باشیم یا بخوایم
مثلا کسی رو بدنام کنیم یا کسی رو خوشنام بکنیم. هدف اینه که صحبت کنیم، بادی لنگویج همدیگه رو ببینیم، جسترهای همدیگه رو ببینیم و بعد خودمون تصمیم بگیریم و بتونیم که حداقل یه جامعه‌ای رو به وجود بیاریم که درش حذف کردن آدم‌ها اینقدر سریع اتفاق نیفته. اگر مسیجی میاد که این آدم این کارو کرده، سریع ریتوییت، الان هم خب شرایط همینطوریه، ولی واقعا کمی فکر کنیم و هر کاری هم دوست داریم میتونیم بکنیم، کسی جلومون رو نگرفته، ولی بدونیم که شرایط حساسیه و هر کاری که داریم میکنیم از اهمیت خیلی بالایی برخورداره. از شما هم خیلی ممنونم که توی این شرایط اومدین صحبت کردین و به نظر من که پرکتیس و تمرین خیلی خوبیه برای صحبت کردن و من دیگه شما فکر کنم چندین بار همین حرفا رو زدین و من هم راستشو بخواین به خلوص نیت شما شکی ندارم. شاید هممون با هم ندونیم چه استفاده هایی داره از همون میشه، ولی امیدوارم که با کمترین هزینه بتونیم به خواسته هامون برسیم. من بگم ببین ما استقبال میکنیم از این گفتگوه. من خوشحال شدم دعوت تو رو دیدم و واقعا امیدوارم که بتونیم مثلا راجع به مسائل با کسی که تخصصشو داره بحث فنی بکنیم، بحث فلسفی بکنیم راجع به اون قسمتی که میگیم آیا کانکتیویتی خوب است یا بد است. مثلا میدونی فضا رو هم یه ذره درک میکنم که الان شرایط عجیبیه، الان اصلا فضای گفتگو نیستش الان و نمیتونیم خیلی انتظار داشته باشیم که مثلا همه بیان گفتگو بکنن. گفتم این صحبت ها میشه سر جای درست توی شرایط درستی شنید و راجع بهش حرف زد. شخصا امیدوارم که یه روزی اصلا این موضوعات انقدر پیش پا افتاده شده باشه، انقدر گذر کرده باشیم ازشون که بخندیم به این که یه کسی چه میدونم دغدغه قطع کردن و اینها رو داشته توی این مملکت و یه روزی واقعا دلم میخواد که همه اون کسایی که نیستن پیشمون، همه اون بچه‌هایی که رفتن، همه اون بچه‌هایی که به هر دلیلی امکانشو نداشتن که توی این فضا رشد بکنن، از چه میدونم نتونستن آموزش درستی بگیرن، نتونستن اینترنت رو درستی داشته باشن که بتونن وصل بشن، همه اینا که من میدونم میشناسم چقدر مثلا آدم باهوش با استعداد توشون هست، بتونن کار کنن توی این مملکت، بتونن بسازن. ما یه عالمه الان ایرانی داریم که دارن جاهای دیگر رو میسازن و این بده، واسه هر سیستمی بده، واسه هر طرز فکری بده. امیدوارم بتونیم به اونجا برسیم. مرسی سوهل جان، منم ازت تشکر میکنم، خیلی خیلی ازت ممنونم که این گفتگو رو ترتیب دادی که با هم دیگه صحبت کنیم. خیلی احساس خوب گرفتم از حرف زدن باهات و راجع به این موضوع درسته صحبت کردم. معمولا خشمگین هم میکنه اینقدر که ناراحت هم، ولی امروز خیلی حس خوبی گرفتم از اینکه با تو گفتگو کردم راجع به این موضوع. و واقعا هم سوهل اگر خیلی چیزها رو به خیلی نسبت میدن و یا واکنشی اون فرق نمیده یا میگه خب هست همینه، ولی یک دلایلی که ماها اینقدر جلز ولز میکنیم مثل اسپند رو آتیشیم به خاطر اینه که چیزی رو به ما نسبت میدن که 180 درجه مخالف آرزوهامونه، مخالف همه تلاش‌هایی که تو این سالا کردیم، مخالف تمام آرمانامون. لحظه لحظه داریم 180 درجه مخالف این اتفاق رو در واقع جز خط قرمزامونه. آره به قول ایلیا باید بگیم ما داریم رو کانکتیویتی کار میکنیم یا نه ما داریم در واقع ابزاری وسیله‌ای برای غیر مستقیم قطع کردنی. مرسی، امیدوارم که در آینده بیشتر بتونیم صحبت کنیم. ایلیا هم گفتش استقبال میکنیم از هر گفتگویی، از جمع‌های خصوصی تا در واقع لایو بشینیم صحبت بکنیم، بشینیم در واقع تو جمع‌های دانشگاهی صحبت کنیم هر جا که فرصتش هست. و از همه مهمتر یه حرف تکراری که همیشه میزنم، من فکر می‌کنم مهمترین دارایی تک تکمون امیده. هر اتفاقی که برامون میفته اجازه ندیم که امیدمون رو ازمون بگیرن
اوضاع که اتفاق خیلی خوب برای همون بیفته. دمتون گرم. من بعد از این صحبت یه چند تا کمپانی بدنام دیگه به خاطر این کاری که شما رو با شما کردم به من مسیج زدن که ما هم می‌خوایم بیایم صحبت بکنیم. شاید حد زدن اسمش هم خیلی دور نباشه، ولی من فکر میکنم حتی با اونا هم که دیگه تکلیفشون هم معلومه هم باز باید صحبت کرد. یعنی با اونم باید صحبت کرد. اصلا اگه داری دروغ میگی خیلی باید تابلو بشی، یعنی باید تابلو تر بشی، میدونی؟ و من این اعتقادو دارم و خیلی ازتون ممنونم. دمتون گرم. امیدوارم که توی یه شرایط فوق العاده بهتری، باور دارم، امید ندارم، باور دارم به زودی توی شرایط خیلی بهتری با هم دیگه صحبت خواهیم کرد. دمتونم گرم. فعلا مرسی. ممنون سایل جان. خدا نگهدار باشه.